سگ خودشیرینه، جلو در با دوم اینجوری قبره. خوشحالم تو اومدی. گربه بالا کابینته، اونم داره به من سلام علیک میکنه، میگه که خوش اومدی، خوب کردی اومدی، حالا مرسی غذامونو پر کن. باور نکردنی بود. یعنی این تو 2 هفته اول بلایی به روزگار من آورده بود که من حاضر بودم خودم از پنجره پرت کنم بیرون. فکر میکنم بیشترین تعداد واگذاری هم در سال اول رخ میده. چالش برانگیزترین بخش این قصه از خودگذشتگی. من 5 تا پت دارم، هیچ کدوم رو نخریدم. چی به سر یه آدم میاد که حیوان آزاری میکنه؟ طرف با کالاسکه حیوانشو میاره، احساس کرده مثلا اون حیوان اینجوری راحت تر. آخه این چه برخوردیه؟ شما داری حیوان آزاری میکنی و خودت خبر نداری. قشنگ استفاده ابزاری است. پت رو به سرپرستی میگیرن صرفاً برای درآمدزایی. زخم کردین انقدر اینجاشو کلیپس زدین بدبختو. یعنی همه جای دنیا الان این موضوع هست. پت فرندلی هستن بسیاری از هتل ها، رستوران ها همینطور. اصلا چی باعث میشه که ما نتونیم این کار رو بکنیم؟ جوامع مدرن رو میبینیم که حقوق حیوان رو در رأس قرار دادن، تا پای مرگ همراه ما میاد، تو آتیش همراه ما میاد. فکر میکنید AI میتونه زبان حیوانات رو به زودی متوجه بشه؟ بله. اگر یک سگ بخواد با ما صحبت بکنه چی به ما بگه؟ عظمت و پیشرفت اخلاقی یک جامعه رو نمیشه سنجید مگر از نحوه رفتارشون با حیوانات. این جمله نطق ماهاتما گاندی است، بنابراین قابل تشخیص هست براتون که راجع به حیوانات قرار صحبت بکنیم، البته به ویژه حیوانات خانگی. در مواجهه با این موضوع کلاً 3 دسته هستیم. من نسبت به فراوانی اعلامش میکنم. دسته اول دسته‌ای هستند که 0 تا 100 مخالف نگهداری حیوانات در خانه هستند. دسته دوم علاقه‌مند به این موضوع هستند، احتمالاً در صدد تصمیم گیری هستند، هنوز تصمیمش رو نگرفتن. و دسته سوم احتمالاً سرپرست 1 یا چند حیوان خانگی هستند. جزو هر کدوم از این دسته ها که باشیم، عضو جامعه که هستیم. بنابراین پیشنهاد میکنم که این گفتگو رو از دست ندید، به ویژه وقتی مهمان من یک دامپزشک آشناست برای شما. البته اگر سرپرست حیوان خانگی باشید احتمالاً در شبکه‌های اجتماعی با مهمان این قسمت آشنا شدید. سپاسگزارم جناب آقای مهرداد کریمی که دعوت بنده رو به ویدیوکست فیوز پذیرفتید. با این پیش زمینه گفتگو رو شروع میکنم که من خودم سرپرست حیوان خانگی هستم، یه سگ دارم، ولی میخوام نمایندگی بکنم اون طیفی رو هم که مخالف نگهداری حیوانات در خانه هستن، که شاید بتونیم به برخی از دغدغه‌ها یا سوالاتشون پاسخ بدیم یا حتی حلشون بکنیم. بنابراین اجازه بدید گفتگو رو از همین نقطه با هم شروع بکنیم. بخشی از جامعه، دسته اول که عرض کردم خدمتون، مخالف نگهداری حیوانات در خانه هستن و خب دلایل متعددی رو هم براش مطرح میکنن. مسائل اخلاقی هست، مسائل بهداشتی هست و خب گرایشات مذهبی هست که حالا با اون بخش سوم کاری نداریم، چون ذیل احکامی در حقیقت قرار میگیرن که دچار تسلب هست. بخشی از جامعه به واسطه چالش‌های اخلاقی موافق نگهداری حیوانات در خانه نیستن و معتقدن که نگهداری حیوان در خانه برخلاف طبیعتشونه، ممکنه منجر به محدودیت آزادی و رفاهشون بشه. نظر شما در این رابطه چیه؟ با این پیش زمینه که من گوشزد میکنم به مخاطب هم که صنفی صحبت نمی کنیم، من صرفا نظر شما رو به عنوان جناب آقای مهرداد کریمی میخوام بپرسم در این رابطه. عرض ادب و احترام دارم خدمتتون. اجازه بدین خودم رو معرفی بکنم. دکتر مهرداد کریمی هستم، دانش آموخته دانشگاه آزاد گرمسار. تقریبا 13 سال که سابقه کلینیسیانی دارم در تهران، کلینیک دامپزشکی دارم و در خدمتتون هستم. سوالاتون متنوع و بسیار وسیعه، بذارین دونه دونه بررسی بکنیم. موضوع صحبتتون الان در مورد افرادی که مخالف نگهداری حیوان خانگی در منزل هستن، درست متوجه شدم؟ بله، و دسته‌ای که چالش اخلاقی دارن، یعنی از لحاظ اخلاقی موافق نگهداری حیوان در منزل نیستن، چون معتقدن که یعنی طبیعت اینها، سرشت اینها این گونه نیست و ما محدودشون میکنیم. متوجه هستم. ببینید، ما داریم راجع به یک در واقع کانسپت و مفهومی صحبت میکنیم به اسم حیوان خانگی. ما در دسته بندی هامون حیوان حیات وحش داریم، حیوان دامی داریم و حیوان خانگی داریم. ما در مورد حیوانات خانگی صحبت میکنیم که در واقع به انگلیسی بهشون پت گفته میشه و ما داریم در مورد اون بخش صحبت میکنیم. خب جامعه ما
پذیرفته که اینها حیواناتی هستن که کامپانیون یا همراه انسان هستن، یعنی به شکلی نیستن که در طبیعت بتونن به زندگیشون ادامه بدن. خب ما باید یه گریزی بزنیم به گذشته. ما سگ‌ها رو چند هزار سالی هستش که باهاشون یک رابطه دوستانه خوب برقرار کردیم. ابتدا برای شکار، بعد برای نگهبانی، بعد برای اسپورت، برای همدمی، و در حال حاضر بخش مهمی از روح و روان ما رو دارن تشکیل میدن، بخش آرامش ما هستن. افرادی که از نظر اخلاقی با این مسئله و در واقع با آزاد بودن این حیوانات در بیرون و در واقع اسیر بودنشون در منزل مشکل دارن، با کانسپت مسئله در واقع فکر می‌کنم آشنایی ندارن. اینها همراه های ما هستن، باید در زندگی ما قرار بگیرن، اصلا بیرون از زندگی ما نمیتونن به بقای خودشون ادامه بدن و اصلا چالش بسیار سختی میشه برای زندگیشون، چون اکثرا فانتزی هستن، اکثرا ساخته دست خود ما هستن و ما خودمون اینها رو برای اینکه در کنارمون باشن طراحی کردیمشون. به شکلی نبودن که ما بریم. ببینید قطعا ما الان مخالفیم که سنجاب رو شما از حیات وحش بیارید بکنید همدم خودتون و اسیرش بکنید، چون اگر بخواد این فرایند و این دوستی شکل بگیره شاید چند هزار سال طول بکشه و اصلا سنجاب یه حیوان اهلی نیست، یه حیوان وحشیه. حتی در مورد گربه که خب افراد بسیار زیادی میدونن گربه هنوز مقدار بسیار زیادی وایلده و غریزه وحشی خودشو داره، اما گربه های نسل‌های جدید، گربه های نژادهای جدید همراه ما و بیرون از زندگی ما اصلا نمیتونن سروایو کنن. یعنی میفرمایید که به این گونه تکامل پیدا کردن که اصلا نیاز دارن که توی همچین محیطی زندگی بکنن، در غیر این صورت بیرون ممکن تلف شن. درسته؟ حتما ما تکاملشون دادیم. ببینید ما دو نوع انتخاب داریم، انتخاب طبیعی، انتخاب به دست انسان که انتخاب در واقع مصنوعیه. اینها ساخته انتخاب مصنوعی ما هستن، ما خودمون اینها رو ساختیم، نمیتونیم حالا در طبیعت رهاشون کنیم. شما فرض بکنید یک سگ پاکوتایی که اصلا نه قابلیت شکار داره در حال حاضر، نه قابلیت این رو داره که در محیط اصلا زندگی بکنه، در حیات وحش زندگی بکنه. خب ما با رهاسازی این در واقع حکم مرگش رو امضا کردیم. البته این اون دسته که چالش اخلاقی دارن وارد چالش فلسفی تو این حوزه هم میشن که وقتی اختیار ندارن چرا ما این گونه تکاملشون دادیم که به این نقطه برسن که از اون صرف نظر من میکنم، چون بحث فلسفی است. اجازه بدید یه ذره وارد بشیم. عذر میخوام چون من نسبت به این مسئله هم پاسخی برای شما دارم. یکی از چالش‌های بزرگ جهان در حال حاضر، چالش دامپزشکی در جهان، به اینه که آیا حیوانات آگاهی دارن؟ ما داریم از این خودخواهی شخصیمون خارج میشیم که فکر میکنیم دانای کل این جهان هستیم. اصلا اینطور نیستش. آیا حیوانات آگاهی دارن؟ آیا حیوانات دوست دارن چیزی رو داشته باشن یا نداشته باشن؟ خب ما در مورد سگ میبینیم بله لباسش رو دوست داره، بله وسایل شخصیش رو دوست داره. خب در مورد گربه میبینیم که اینطور نیست، دوست نداره، ناراحته، اذیت میشه. من منظور کلیم اینه که وقتی ما یک فرایندی رو از حالا فرض بکنید 1000 سال قبل، 700 سال قبل آغاز کردیم، الان نمیتونیم شونه خالی کنیم در برابرش و همچنان باید این مسیر رو ادامه بدیم. اون دسته از مخالفانی که نگرانی‌ها و چالش‌های بهداشتی دارن رو چه پاسخی دارید؟ چون برخی هستن که احساس میکنن که ممکنه بیماری‌های مشترک بین انسان و حیوانات این شیوع پیدا بکنه. از این منظر مخالف هستن که حیوان رو در خانه نگهداری بکنیم. ببینید چالش در واقع سوال درستیه. من بذارید اینجوری براتون مثال بزنم. شما اگر بخواید رانندگی بکنید به طبع خودتون، ممکنه هم برای خودتون مشکل ایجاد بکنید هم برای سایر افرادی که دارن رانندگی میکنن. یعنی چی؟ یعنی شما اگه کلاه کاسکت نذاری، قوانین رو رعایت نکنی، با مشکل رانندگی بکنی، حتما هم خودت رو آسیب میزنی هم دیگران رو. و یکی از چالش های مهم من در روز برای آگاهی رساندن به در واقع مراجعینمه که بچه‌ها ما بیماری های مشترک داریم با حیوانات. من با حرف شما موافقم، با اون دوستانی که این چالش رو هم مطرح میکنن با اونها هم موافقم، اما قوانین، بهداشت، در واقع مدل تربیتی وجود داره که شما رو از این چالش ها خارج میکنه. متوجهین؟ ما تنها موجودات این سیاره نیستیم. ما همراه با سایر حیوانات مسائل مشترکی داریم، ویروس های مشترکی داریم، انگل های مشترکی داریم. مثل خب دیدید دیگه، ما ویروس کرونا رو از یک خفاش دریافت کردیم و چه بلایی در واقع سر کل جهان آورد با این پاندمی که ایجاد کرد. بله اینا اجتناب ناپذیر هستن، اما اصول در واقع پزشکی، اصول دامپزشکی و بهداشت
میان اینجا به کمک ما میان و مشکل ما رو حل میکنن. ببینید ما همین الان همین چالش رو با AI داریم. ما از AI داریم میترسیم، نگرانش هستیم که فردا روز میخواد چه کارایی انجام بده. حالا به تدریج میایم قوانینش رو میذاریم، مراقبتاش رو انجام میدیم که خود همین مسئله برای ما یک چالش بزرگ نشه. اگر کسانی که حیوان خانگی دارن نمیخوان از اصول و بهداشتی که قانون برای کل جهانه تبعیت بکنن، حتما توصیه میکنم حیوان خانگی نداشته باشه. حالا الان میپردازم اتفاقا به این موضوع. چالش‌های مسئولیت پذیری در قبال حیوان خانگی هست. من بخش اول گفتگوم رو اختصاص دادم به کسانی که مخالف هستن بنا به هر دلیلی، که حداقل پاسخ بگیرن که میشه این مسائل رو کنترل کرد. اگر نگرانی‌های بهداشتی هم دارن، به هر حال یه پروتکل‌هایی داره که ما بتونیم کنترل بکنیم. بالعکس هم فکر می‌کنم ما هم میتونیم ویروس به سگ منتقل، به سگ یا گربه یا حیوانات منتقل کنیم. درسته؟ کاملا درست میگین. بله، سگ‌ها حتی میتونن از ما به جز مسئله ویروس میتونن اما یک سری انگل‌ها رو دریافت بکنن. همینطور چون بینمون مشترکه به طور کامل و ما اگر بتونیم پروتکل هامون رو درست انجام بدیم، اگر مراقبت یعنی مسائل بهداشتی دوره‌ای مثلا چکاپاشون رو انجام بدیم، دوره‌ای ضد انگل‌هاشون رو بگیرن، واکسن هاشون رو بگیرن، واقعا این چالش دغدغه برانگیزی برای شما نخواهد بود. همونطور که اگر از اصول رانندگی حتما تبعیت بکنید زیاد چالش نخواهید داشت. مثلا این بین روابط بین انسانی هم هست. کافیه ما همون میزانی که بهداشت رو برای خودمون رعایت میکنیم که اطرافیانمون دچار مشکل نشن، و حیوان خونگی اونم همینه دیگه. حالا اون توانایی رعایت بهداشتش رو تا یه جایی داره، چون توی اکوسیستمی داره زندگی میکنه که ما درستش کردیم، بنابراین ما باید مراقبت بکنیم. فکر نمیکنم مسئله پیچیده‌ای باشه. این میل به سرپرستی حیوان خونگی از کجا شروع شده؟ چه جوری اساس کجای وجود رو درگیر میکنه؟ من این رو تا قبل از اینکه خودم یه سگ به سرپرستی بگیرم، این رو از بسیار خواهر خودم سگ داشت، اینو خیلی شنیده بودم که درک نمیکنه آدم تا وقتی واقعا نداشته باشه، و بعداً به این نتیجه خودم هم رسیدم، با اینکه در ابتدا خیلی اذیت شدم. این میل از کجا میاد؟ بذارید در 3 بخش این موضوع رو با هم صحبت بکنیم. یک میل در انسان‌ها وجود داره که بهش میگن میل مراقبت. میل مراقبت از موجودات ضعیف، از فرد ضعیف، از انسان ضعیف، از شرایطی که احساس میکنیم در اون فردی داره ظلم میبینه. این میل در تمام ما انسان‌ها وجود داره که کیر بکنیم موجودات رو. مقدار متفاوتی در بعضی از افراد زیاده، در بعضی افراد کم. این به کنار. حالا بیاین بررسی بکنیم که این داره کجای ما رو در واقع درگیر میکنه. بخش مهمی از عاطفه ما رو داره درگیر میکنه. بنده نظر شخصی دارم میگم، عرض کردم 12-13 ساله که تو این کار هستم و تقریبا فکر میکنم 30 سالم است که با حیوانات دارم زندگی میکنم. یک رمانی هست به اسم نیروی اهریمنیش، اسمش از His Dark Material. این رمان در یک بعد دیگه‌ای داره ذکر میشه، اصلا در این بعد نیستش، و در اون بعد افراد بخشی از روح خودشون به شکل یک حیوان در کنارشون قرار داره که اصلا با هم لینکن و این در واقع یک بخشی از روحشونه. اگر که این کتاب مطالعه بکنید خیلی هم جذابه. من شبیه ترین چیزی که به واقعیت میبینم در مورد احساسی که خودم دارم به این شکله. ما این حیوانات رو مثل یک فلش درایو، مثل یک هارد اضافه با عاطفه خودمون پر میکنیم و در زمانی که نیاز داریم مثل دیدن یک آلبوم میریم و بررسیش میکنیم و همون رفتارها دوباره یک میل در واقع ترشح سروتونین ایجاد میکنه در ما سرخوش میشیم، ما لذت میبریم. همونطور که از دیدن یک فیلمی که نوستالژی داره شما لذت میبرین، هم مدل های مختلفی داره لذت بردن. به جز مسئله اینکه مراقبت میکنیم، اینکه بخش بزرگی از کاری که خودمون انجام دادیم و در اون حیوان ذخیرش کردیم، این هم دیدنش برای ما بسیار بسیار جذابه. و مسئله سوم، خب بازیگوشی و داشتن یک همراه. هیچ کس دوست نداره تنها باشه، اونم در یک عصری که تقریبا اکثرمون در یک قوطه کبریت گیر کردیم. ارتباطات انسانیمون محدوده. حالا آیا ارتباطات انسانیمون محدوده چون به سمت پت‌ها رفتیم و یا چون ارتباط انسانیمون محدوده ما به سمت پت‌ها رفتیم؟ این یه تفاوت خیلی مهمه. من فکر میکنم گزینه دومه، چون ما همیشه به سمت حیوانات گرایش داشتیم. دوست گلم آقای آرش عزیز، اگر انسان‌های اولیه، سگ‌ها، اسب‌ها و حیوانات دیگر رو به سمت خودشون نمی‌کشیدن، اصلا من و شما راجع به این موضوع صحبت نمی‌کردیم. حالا اون موقع که فضای مجازی یا اجتماع‌ها به این شکل نبودن، این یک نیازه که در ما وجود داشته.
نه، من اینو با شما موافقم که قطعا گزینه دومه، یعنی اصلا ارتباطی به این موضوع نداره، به خاطر اینکه ایندیویدوالیسم در حال شیوع هست. ما میریم به سمت اینکه به هر حال یه جوری خودمون از تنهایی دراریم. در تمام دوره‌ها این اتفاق میفته. هر چقدر هم که تکنولوژی پیشرفت میکنه، سرعت زندگی بیشتر میشه، یه مقدار تمایلات ما به دیدارهای مجازی هم بیشتر میشه، از گرده ها دوری میکنیم، برای همین به قول شما تو قوطی کبریت گیر میکنیم و آره میریم گرایش پیدا میکنیم به این موضوع و خیلی کمک کننده هم هست. بنابراین سوال دارم از شما. با این حساب از دسته اول که گذر کردیم، میرسیم به دسته دومی که علاقمند هستن و در صدد تصمیم گیری در رابطه با این موضوع هستن. منافع و مضراتی که از داشتن حیوان خونگی میتونن داشته باشن چگونه میتونید دسته بندی بکنید؟ یعنی چگونه میتونید بهشون اطلاع رسانی بکنید که چه چیزهایی رو از دست میدن و چه چیزهایی به دست میارن؟ چیزهایی که از دست میارن رو حالا به ویژه جلوتر توی مسئولیتایی که برای نگهداریش هست ذکر میکنیم، ولی این چالش ممکنه ذهنشون رو درگیر بکنه که منافع و مضراتش چیه. مهمترین و در واقع چالش برانگیزترین بخش این قصه از خودگذشتگیه. شما این از خودگذشتگی رو باید انجام بدید. حالا اگر این رو میخواین به شکل از دست دادن ببینید، میتونید به شکل به دست آوردن ببینید. من تمرین از خودگذشتگی رو تمرینی برای به دست آوردن میبینمش، نه از دست دادن. برای همین اینو از کاتگوری اول خارج میکنم، بعد میرم سراغ پاسخ شما. ببینید، ما وقتمون رو مقداری از دست میدیم، حتما، چون باید به پتمون برسیم. ما بخشی از اقتصادمون رو از دست میدیم، چون حتما که اون بچه نیازی به یک تأمین اقتصادی داره. ما دیگه نمیتونیم از سر کار میایم بی حوصله هستیم بگیم برو اونور حوصله ندارم. اصلا اینطوری نیست. شما حتما که باید به اون بچه کیر بکنید و دغدغش بشید. شما شاید خیلی از مهمانی های دوستاتون رو از دست بدید، اما چی به دست میارید؟ شما یک ترشح بالایی از هورمون سروتونین دارین وقتی حیوانتون در کنارتونه، حیوانی که دوستش دارید و اون شما رو دوست داره. تحقیقات اخیر نشون دادن که حیوانات منابع خیلی مهمی برای آرامش هستن. حتی در دادگاه ها کنار بچه ها میبرنشون، حتی برای در واقع بچه هایی که دچار مشکلاتی مثل در واقع ADHD هستن یا مشکلاتی که مسائلی دارن که نمیتونن درست با اجتماع ارتباط خاصی برقرار کنن، از طریق حضور این حیوان میتونن این کار رو انجام بدن. چه چیز دیگه‌ای به دست میارید؟ شما به شدت با گذشت میشید. شما مسئولیت پذیر میشید. بذارید اینجا جا داره اینو خدمت شما بگم. وقتی من میخوام یک نیروی برای کلینیکم استخدام بکنم، خب معمولا توی پیجم میذارم افرادی که حیوان خانگی دارن و میدونم که ازشون خوب مراقبت میکنم حتما انتخاب میکنم، چون من درس 1 و 2 و 3 رو میدونم این پاس کرده، ایشون مسئولیت پذیره، ایشون دندون میکشه این حیوان خودش رو در این شرایط اقتصادی و اجتماعی سخت، میجنگه برای عاطفه خودش. و خب اینها واقعا ویژگی‌های مهمی هستن که من در افراد دنبال این ویژگی هستم. اینها چیزایی که شما به دست میارید. بنابراین خیلی نیاز به مسئولیت پذیری داره و من اینجا باید اینو ذکر بکنم. واقعا شاید از بیرون وقتی بهش نگاه با این موجود کیوتی مواجهین که خیلی دلرباست و دلت میخواد که ازش نگهداری بکنی، اینو من به عنوان کسی میگم که الان فکر میکنم نزدیک 4 ماه در حقیقت یه سگ رو به سرپرستی گرفتم. میخوام راجع به مسئولیت پذیری بیشتر صحبت بکنیم. اینکه احتمالاً اون سرپرست با چه اتفاقاتی مواجه میشه. من زمانی که به سرپرستی گرفتم این سگ رو حدوداً 2 ماه خورده ایش بود. یه کاوالیر کینگ چارلز اسپانیل بود و خب این خیلی جذاب، خیلی لطیف، خیلی لذت بخش و رو پاش بند نبود. نه بدون مشکل لگن هم قطعا میدید معمولا همه دارن، خیلی شل را میرن و خب این باور نکردنی بود. یعنی این تو 2 هفته اول تازه آمادگی داشتم، یعنی خواهر من سگ داشت، بلایی به روزگار من آورده بود که من اصلا غیر قابل تصور حاضر بودم خودم از پنجره پرت کنم بیرون تا این بتونه با محیط آداپته بشه. و بعد کم کم که پا گرفت، با محیط آشنا شد، آموزش‌های اولیه‌شو پیدا کرد، خیلی جذاب شد برام و خب هنوزم چالش‌هایی باش دارم ولی کم کم دیگه شکل و شمایل گرفته. این یه مسائلی هست که اون کسی که میخواد به سرپرستی بگیره قبلش نمیدونه.
یعنی و فکر میکنم مثل طلاق که در سال ابتدایی ازدواج بیشترین تعداد طلاق رخ میده، فکر میکنم بیشترین تعداد واگذاری هم در سال اول رخ میده. من یه مطالعه در رابطه با این موضوع کردم، البته نمیدونم چقدر دقیقه یا نه، ولی نوشته بیشترین واگذاری حیوان بعد از اینکه به سرپرستی میگیرن در سال اول رخ میده و این نشون میده که یا اطلاعات قبل از به سرپرستی گرفتن کافی نیست یا از چالشاش آگاه نیستن. یه مقدار در این رابطه باید آگاهی بدیم به مخاطب و من احساس میکنم شما بهترین گزینه هستید برای این موضوع. متشکرم. آرش جان، قبل هر مسئله بگم شما هنوز در هانیمون فیز هستی با سگت و هنوز فاز بعدی آغاز نشده که فاز به شدت پردردسری. یکی از مواردی که اتفاقا به جز 2 موردی که خودتون فرمودین در این موضوع نقش داره اینه که ما با حیوانی مواجهیم که از نوزادی تا بلوغ کامل تقریبا 24-5 سالگیش فرض بکنید در عرض 1-2 سال قراره بگذرونه. این خیلی موضوع چالش برانگیزیه. شما یک نینی رو میبرید خونتون و بعد از یک مدت متوجه میشید که ابعادش داره عوض میشه، ممکنه با محیطی که اصلا شما 6 ماه پیش داشتید دیگه همخونی نداشته باشه، جثه متفاوتی، صدای متفاوتی. همه اینا برمیگرده به همون اول که شما آیا در انتخاب این پت خودتون درست تحقیق کردین یا نه. این خیلی موضوع مهمیه. یعنی شما برای هر کاری باید در واقع تحقیق و دانشی از قبل داشته باشین. موضوع ازدواج رو گفتی، دقیقاً هم داری درست میگی. همینطوره شما بدونید که این کینگ چارلز کاوالیری که گرفتی یکی از پر بیماری ترین های قلبیه. یعنی باید این موضوع مواجه بشی، باید آگاه باشی باهاش. اگر یک ژرمن میگیری باید با مشکلات لگنیش آگاه باشی، با صداش آگاه باشی، یعنی که صدای بلندی داره و نمیتونی یک ژرمن رو بگیری ببری توی 4 دیواری چون توی یک فیلمی دیدی یک کسی یک ژرمنی داره که جذابه، بعد از 6 ماه یهو بشه ابعادش اندازه تختت و دیگه نتونی مدیریتش بکنی. من فکر می‌کنم مهمترین مسئله اینه. اوکی. موضوع دوم در مورد این مسئله موضوعیه که بله پیش بینی های مالی در واقع میخوام خدمت بگم یکی از مواردی که منجر به جدایی پت ها از صاحبشون میشه مسئله مالیه، مسئله اقتصادیه که واقعا نیاز دارن افراد بدونن. شما یک بازیچه، یک عروسک، یک گلدون نمیگیرید، شما با یک موجود زنده مواجهید که این موجود زنده مثل خود انسان مسائل مختلفی داره، بیماری های مختلفی داره. همش راجع به بدیها نگیم، جذابیت های خوبی هم داره. اتفاقا این که تغییر میکنه یه بچه مثلا در عرض 6 ماه یهو بالغ میشه، رفتاراش تغییر میکنه، میبینید از یک دختر بچه تبدیل شده به یک خانوم. قشنگ من اینو متوجه میشم که این سگ چقدر خانوم شده، چقدر مؤدب شده. متوجه میشم این مسئله رو. اگر با اینها هم خون نباشین، هم در واقع سازگار نباشین باشون، حتما که پس میخوره. از چالش‌های مهم دیگه‌ای که دارندگان پت میتونن داشته باشن وضعیت در واقع محیطیه که دارن. محیطی که دارید رو بر اساس اون پت خودتون رو انتخاب بکنید. اگر شما در یک آپارتمان زندگی میکنید حتما دلیل بر این نمیشه که سگ بزرگی بگیرید واقعا باعث آزار سایرین بشین و اون وقت تحت فشار دیگران مجبور بشین که پت خودتون رو در واقع یا واگذار بکنید یا بدینش به کسی یا رهاش بکنید. فکر میکنم مسائل اجتماعی مسئله دوم هستن در اینکه این اتفاق داره میفته. پس مسائل اقتصادی اول بودن. مسئله اجتماعی هم خب با آگاهی از وضعیت خودمونه. یعنی ما اول بعد از وضعیت پتی که داریم میگیریم آگاه باشیم، نیازش رو بدونیم، شرایط خودمون رو هم بررسی بکنیم، حالا روحی، روانی. آیا من میخوام سفر بکنم، مثلا میخوام مهاجرت بکنم آیا سال بعد، خب چرا بعد یه حیوانی رو که میخواد 15 سال عمر بکنه بیارم در کنار خودم نگرش دارم؟ متوجه؟ یعنی مسائل خودمون رو هم دقیق بدونیم، یک پلن واضحی برای خودمون بچینیم و بریم تازه سراغ انتخاب که حالا پتی که میاریم رو از موضوع سوم هم در واقع تو ذوق خوردن صاحبینه. چرا سال اول این اتفاق میفته؟ تو ذوقشون میخوره، فکر میکردن یک چیزی دارن ولی یک چیز دیگه نصیبشون شده. خب از جای معتبری دریافت نمیکنن و اصلا جای معتبری واقعا وجود نداره، چون ما در اون حالت نظم مشخصی برای فروش حیوانات که قرار نداریم که یک جای مشخصی باشه که شما بری بگی من همچین چیزی رو میخوام و اونو بدون ایراد تحویل شما بدن. موضوع سوم من فکر میکنم مسئله در واقع عدم توانایی تهیه است. من فکر میکنم اینا مسئله مهمتری هستن. در رابطه با همین موضوع که خب یه بخشی از اون دوستانی که
یه سگ یا یه گربه یا حیوان خونگی رو به سرپرستی میگیرن، حالا یا با چالش‌هاش آشنا نیستن یا دچار مسائل اقتصادی میشن، دچار چالش‌های اجتماعی میشن، احتمالاً حتی ممکنه، حالا ما راجع به تهران و شمال تهران فقط صحبت نمی‌کنیم، ممکنه توی برخی از نقاط کشور واقعا حتی هنوز به واسطه نوع نگاه سنتی که از شماتت هم بشن بابت اینکه چرا حیوان تو خونه نگه می‌دارن و هزار تا مسئله دیگه. از اینا من میگذرم. بحث من خود اون حیوانه. وقتی که یک نفر یک حیوانی رو با یه سگی رو به عنوان مثال تو طولگی به سرپرستی میگیره، این 4-5 ماه پیشش میمونه و بعد بنا به هر دلیل میبینه خب نمیشه یا جام میزنه و خب این رو مجددا واگذار میکنه، آیا این آسیب روانی به اون حیوان هم وارد میکنه؟ چون میخوایم راجع به میزان آگاهی اون حیوان از شرایطش صحبت بکنیم دیگه. چه آثاری برای اون حیوان ایجاد میکنه؟ خب نظر کارشناسی خودم اول میدم و بعد نظر عمومی که خب کتاب ها به همون میگن. کتاب و در واقع تکست بوک ها به ما میگن که از همون بار اول شدیداً آسیب میبینن. این چیزیه که کتاب خب در مورد میاد چند صد هزار حیوان رو بررسی میکنن، رفتارشون رو بررسی میکنن، شرایطشون در جای جدیدشون رو بررسی میکنن، میزان ادپت پذیریشون رو بررسی میکنن. کتاب میگه از همون اولی هم آسیب میبینن. بذارید من یه نظر تجربی بذارم کنارش. معمولا اگه در سن پایین باشه خیلی راحت تر این شرایط انتقال انجام میشه، پت اذیت میشه ولی نه خیلی وحشتناک. یعنی شما حتی اگر هم، من توصیه نمی کنم، ولی اگر واقعا در همون 3-4 ماهه اول متوجه شدید که این پت برای شما نیست و میخوایم به قول شما جا بزنید، هر چه سریعتر بذارید قبل از اینکه اون لوح ذهنی این بچه شکل بگیره، قبل از اون این اتفاق رقم بخوره که آسیب جدی نگیره. مثل بچه آدم اگر قبل از 2-3 سالگی این اتفاقا براش بیفته خب متوجهی نمیشه، اصلا با شرایط جدیدش اداپت میشه. ولی اگر در 10-12 که میخواد شخصیت یک انسان و حالا در سنینی که شخصیت یک پت میخواد شکل بگیره این اتفاق رقم بخوره، واقعا آسیب جدی میبینن. آسیب های جدی ناهنجاری های رفتاریه. حتما معمولا این نمیخوام اغراق‌آمیز برخورد بکنم وای اینو رها کردن اینجوری شده، نه، من میخوام کاملا با شما رئال صحبت بکنم. بله کنج نشینن، بله ارتباط درست برقرار نمیکنن، بله بی اشتهایی غذایی دارن. حالا وایسید بریم از این طرف بررسی بکنیم. صاحب جدید اکسترا کیر میکنه، صاحب جدید لوس میکنه به خاطر اینکه فکر میکنه مثلا اتفاقی افتاده و میخواد اون رو جبران کنه. من هیچ کدوم از این سگ‌هایی رو که 2 بار دست شدن، یعنی از یکی رفتن یکی دیگه دومی هم نپذیرفته و دادن به سومی، هیچ کدوم شرایط نرمالی ندارن. ولی سگ‌هایی که 1 بار صاحب عوض کردن در سین قبل از 5-6 ماهگی، یعنی اگر میخواین تصمیم بگیرید الان وقتشه، قبل 5-6 ماهگی معمولا با شرایط جدیدشون کنار میان. اون موقع خیلی واجبه که صاحب قبلی دیگه کلا بره، اصلا دیگه نباشه، کلا بره و صاحب جدید بیاد. و صاحب جدید حتما که انگار فرض بکنیش اتفاقی نیفتاده و یک برنامه دیگر رو دوباره آپلود بکنه رو ذهن این بچه. یه مثالی زدید که منو برگردون تو اون سوال ابتدایی که پرسیدم راجع به چالش اخلاقی. داشتیم راجع به دست به دست شدن حیوان خانگی بین این سرپرست و اون سرپرست صحبت می‌کردیم، مادرش رو یادمون رفت. اون زمان یکی از چالش‌های اخلاقی هم که برخی دارن اینه که این بچه رو از مادرش موقع جدا کردن این چه حسی ممکنه به مادرش بده، چون به هر حال آگاهی داره دیگه، اونم حس مادرانه احتمالاً داره به بچه‌هاش دیگه. راجع به اینم یه مقداری صحبت بکنید. اون با اون چالش باید چه کرد؟ اونایی که خیلی از لحاظ اخلاقی با این مسئله مشکل دارن که اینو بعد از مادرش جدا بکنن، چون حالا احتمالاً امکان این رو ندارن که سرپرستی مادرش هم به عهده بگیرن که خیلی کم پیش میاد اینجوری. آره شما موضوعمون رو مشخص بکنیم. من با خرید و فروش حیوانات به طور کامل مخالفم. یعنی ما اول موضوعمون رو بدونیم. ما داریم تصمیم نمیگیریم برای کلیت جامعه، نمیخوایم یک نظر رو در واقع بگیم این درسته. خب افرادی هستن نژادهایی رو میخوان که از طریق بریدینگ میتونن به دستش بیارن و این کاملا در کل سطح جهان یک مسئله استاندارد. اوکی، ولی ما موضوع خودمون رو بدونیم. در مورد مادر، کتب دوباره به ما میگن که بسته به نوع حیوان و بسته به نژاد حیوان، بعضی هاشون واقعا بعد از یک سنینی اصلا دیگه کیر نمیکنن بچه هاشون رو، مثلا نمیخوانشون، حالا یا به عنوان رقیب غذایی میبینن یا اصلا میخوان در غریزه شونه که اینا دیگه بالغ شدن باید برن. تجربه بنده این وسط در مورد حتی
اون گونه هایی که کتاب گفته به هیچ عنوان با پتشون ارتباط خوبی نخواهند داشت، با بچه خودشون ارتباط خوبی بعد از 7-8 ماه ندارن، من استثناهایی رو دیدم. من گربه دیدم که بچه خودش 3 سال کنار خودش نگه می‌داره، اصلا عین پادوش شده بچه خودش که همیشه با همن، ولی دیدم که اصلا همون 30 روزگی 40 روزگی رها میکنه میره. میخوام به شما بگم ما داریم در مورد این مسئله تحقیق میکنیم. منظورم دامپزشکای کل جهانه. داریم میبینیم آیا ما واقعا داریم کار درستی میکنیم. ما به سطوح جدیدی از علم رسیدیم. ما توانایی بررسی رفتارهای مغزی و ذهنی حیوانات رو پیدا کردیم. فکر میکنم جواب این سوالات در 2-3 سال آینده خیلی واضح تر خواهند بود. در حال حاضر چه جوابی داریم؟ باز هم از نظر اخلاقی واقعا من به این دسته حق میدم. من به هیچ عنوان دلم نمیاد یک بچه ای رو از مادرش جدا کنم، در هیچ شرایطی، حتی در غریزی ترین و وحشیانه ترین حالت که اصلا بچه‌شو نمیخواد، من اینو کاملا رد میکنم. اما بریدینگ که از خیلی سال پیش با ما بوده، یعنی پرورش که به همون اندازه حضور حیوانات در کنار ما قدمت داره و ما با اون ابزار تا اینجا اومدیم، اون این مسئله رو در واقع جز دغدغه‌ها و چالش‌های مهمش نمیبینه. چون همونطور که ما هم بعد از یک دوره‌ای واقعا وابستگی‌های بجز عاطفیمون به خانواده‌مون کم شده، معمولا عاطفه میمونه، اونم به خاطر دیدار و ارتباطاته که عاطفه در ما شکل میگیره. بجز این مثلا ما هم خیلی وابستگیامون از بین میره بعد از یک سنی، اما من باز هم همراه اون دسته‌ای هم که میگن نباید از مادرشون جدا بشه. البته راجع به این موضوع هم یه چالش فلسفی موجود هست، این که در انسان ها هم این موجود هست که اونا که با بریدینگ مخالفت میکنن از این نظر که خب اونا آگاهی ندارن، شما اینا رو پرورش میدید به دنیا میارید بدون اختیار و این صحبت ها، خب در داخل انسان هم این هست و خب میشه این گونه بهش نگاه کرد که همون قدری که از عدم اختیارش برای ورودش به دنیا استفاده میکنیم، همون قدم امکان تجربه جدید در این دنیا رو داریم بهشون میدیم دیگه. بنابراین یه چالش فلسفی است که صرفاً فقط مربوط به حیوانات نمیشه. با این تفاسیر، با تمام این صحبتایی که کردیم راجع به هموطنانمون من صحبت میکنم داخل ایران، محدودیت هایی هست، یعنی واقعا با حیوان به سختی میشه سفر کرد. یعنی شما هیچ هتلی نمیپذیره، شما تو هیچ مرکز خریدی نمیتونی ببری، شما تو هیچ رستورانی همراه خودت نمیتونی. این مسائل بیرون از ایران نیست، یعنی من بیرون از ایران دارم زندگی میکنم و این مشکلات رو ندارم، ولی داخل ایران هست این موضوع و این باعث محدودیت فزاینده‌ای میشه برای سرپرست سگ، چون همه جا باید باشه. پارکی رفتنش محدود میشه به یک پارک هایی که خیلی جمع و جورن که افرادی هستن که اونجا میارن سگشون بگردن با هم بازی بکنن. با تمام این محدودیت هایی که داخل کشور ما داریم که جای واقعا شگفتیه که چرا هنوز تو این وضعیت هستیم، شما چه افرادی رو کاندید داشتن حیوان خونگی میدونید؟ بذار بخش بزرگی رو از سوال شما جدا بکنم. دارندگان گربه ها دچار این معضلات نیستن. یعنی گربه ها حیوانات منزلی هستن که اصلا شما برای نگهداریشون هیچ چالشی ندارید، به شدت مستقلن، حتی اگه 2 تا باشن یک فرایند بسیار جذاب، اصلا معمولا با شما هم کاری ندارن. ما داریم راجع به سگ‌ها صحبت می‌کنیم. دوباره در مورد سگ‌ها باید یک مارکتی رو جدا بکنیم، یک مقداری رو جدا بکنیم. سگ‌های فانتزی رو داریم که اصلا انقدر نیاز به گردش، نیاز به پیاده‌روی‌های اون شکلی که فکر می‌کنیم ندارن، اما واقعا طیف بزرگی در مورد مسائلی که گفتیم رو جزو چالش هستن. حالا بریم راجع به این مسئله صحبت بکنیم. ببینید، معمولاً فرهنگ یک مسئله توسط سازندگان اون مسئله در جهان پخش میشه. مثلا کسی که کامپیوتر رو میسازه خب الفباشو تعیین میکنه، فرهنگشو تعیین میکنه و بعد از اون سایرین میان آموزش میبینن و از اون استفاده میکنن. ما در کشور خودمون محدودیت هایی که خودت عنوان کردی، یکیش محدودیت دینیه، یکیش محدودیت ذهنی و در واقع سنتیه. محدودیت هایی داریم که نسبت به این مسئله گارد دارن و در واقع یک هجوم فرهنگی میبیننش. اجازه بدید بهشون بگم که ما اولین ملت‌های جهان بودیم. فکر می‌کنم روز 5 تای اول جهان بودیم که با سگ‌ها ارتباط برقرار کردیم. واقعاً سگ‌ها در دوره هخامنشیان و حتی قبل از اون با ما بودن. یعنی این یک فرهنگ وارداتی نیست. ما در مورد ارتباط با گربه‌ها ما یک نژاد گربه جهانی، معرف جهانی داریم که بسیار بسیار معروفه و اصلا در تمام کتب‌ها
حتی آرش جان جا داره اینو بگم، گربه خیابانی ما به اسم گربه خیابانی در کتاب گربه ها ثبت شده، یعنی یک نژاد کاملا. متوجهی؟ ما ارتباطمون، ما مسئلهمون با اینها رو یه ذره فراموش کردیم. داشتم بررسی میکردم ببینم که خب پاسخ سوال شما رو میدم، یه ذره پیش نیاز لازم دارم. داشتم بررسی میکردم ببینم خب یه سری حیوانات هستن در یک سری از شهرها جزء در واقع بومی اونجا محسوب میشن. میمون تو اندونزی، کاسکوها توی بخشایی از نیوزلند، و حالا مرغای دریایی تو بخشایی از ایتالیا، که اینها هم معضلن هم بخش زیبایی از جامعه هستن. رفتم ببینم اون جامعه، اون شهردار، اون شهر چجوری داره با این مسئله برخورد میکنه. چطور ممکنه یک تهدید رو تبدیل بکنه به یک فرصت گردشگری؟ چطور ممکنه با مسائلی مثل مسئله بیماری ها مبارزه بکنه و اتفاقا بر اساس اون چیزی که داره بخواد از توریستا استفاده بکنه؟ ما در این مسئله به شدت کمکاری کردیم. فکر میکنم به دلیل اینکه خیلی درگیر مسئله اقتصادی و سیاسی خودمون هستیم. ما بیشتر از سایر کشورهای جهان واقعا درگیر سیاست هستیم و درگیر اقتصاد هستیم و مسئله دیگه رو فراموش کردیم. یکی از مسئلهش عدم کمک افرادی مثل منه که من نیومدم از 20 سال پیش نیامدن افرادی مثل من آگاهی بدن. در واقع نسل‌های قبل از من با مردم و با کسانی که صاحب پت هستن به عنوان یک رابطه دوستانه خیلی خوب بودن ها. به عنوان یک برادر بزرگتری که بیشتر مشاوره بدن در مورد نگهداری این حیوان این شکلی نبوده. چرا آقای کریمی؟ من میونه کلامتون عذرخواهی میکنم، پریدم میونه کلامتون. چرا این اتفاق میفته؟ یعنی اینو باید بررسی کرد. من قبل از اینکه با شما صحبت بکنم با چند دامپزشک دیگه هم ارتباط گرفتم. مد نظرم بود که با هر کدوم به بخشی به موضوعاتی بپردازیم و بسیاری اصلا حاضر نیستن راجع به این موضوعات صحبت. یعنی من احساس میکنم اصلا مفهومی به نام مسئولیت اجتماعی ما خیلی همون فراموش کردیم که ما نسبت به جامعه مسئولیم، نسبت به حیوانات مسئولیم، نسبت به محیط زیست مسئولیم. من به عنوان میزبان این پادکست که توانایی رو، دانش این رو ممکنه نداشته باشم که راجع به هر چیزی اظهار نظر بکنم، اما چرا اون افرادی که متخصص در اون حوزه هستن اصلا حاضر نیستن صحبت بکنن؟ آیا منافع مالیشون در خطر میفته؟ آیا مسائل دیگری براشون پیش میاد؟ مشکل چیه که حاضر نیستن با جامعه صحبت بکنن؟ شما فرمودید که جامعه ما این موضوع رو پذیرفته، یا ما زمانی از دوران هخامنشیان سگ‌ها رو کنار خودمون داشتیم، ولی خب ما بعد از اسلام سنتمون رو که سنت ادبیمون رو هم حتی وقتی میبینیم میگیم که سگ اصحاب کهف به یه نیکان گرفت و مردم شد. یعنی ارزش اینه که ما سگ اصحاب کهف رو هم تبدیل به مردم بکنیم تا ارزش براش ایجاد بشه و کسی حاضر نیست راجع به این موضوعات صحبت بکنه. این برای من خیلی عجیبه. علت اصلیش واقعا موضوع منافع شخصی نیست، موضوع سرکوبه. ببینید این موضوع از دانشگاه ما یک گپ بزرگ داریم. ما یاد میگیریم چطور یک حیوان رو درمان کنیم، یاد نمیگیریم چطور به صاحب پت ارتباط برقرار بکنیم، یاد نمیگیریم چطور به اون آموزش بدیم. ما اصلا یاد نمیگیریم فرهنگ نگهداری پت رو خودمون بدونیم و به نفر بعدیمون انتقال بدیم. من فکر میکنم بخشی از آموزش هامون. چرا؟ چون داری راجع به بخش کوچکی از دامپزشکی صحبت میکنی، مهم ولی کوچک. دامپزشکا خیلی وسیع هستیم. ما در خیلی جاها در واقع حضور داریم. ما در بخش صنایع غذایی حضور داریم، در بخش تولیدات دامی حضور داریم، در واکسیناسیون حضور داریم. ما در خیلی جاها پخشیم و جامعه دام کوچک که ما الان در واقع موضوع صحبت ماه، بخش تخصصی. چرا میگم تخصصی؟ چون بیشترین مقدار شباهت به پزشکی رو داره بخش تخصصی. چرا بیشترین مقدار داره؟ چون آیتمی به اسم در واقع کشتارگاه در این بخش وجود نداره. ما در بخش‌های دیگه همچین آیتمی رو داریم که اگر این اتفاق داره میفته، چون برای در واقع پرورش، برای منافع انسانی داریم انجام میدیم، ولی ما در دام کوچک با عاطفه سر و کار داریم. نمیتونیم برگردیم بگیم آقا مثلا هزینه‌اش انقدر میشه، این کار رو ادامه نده. متوجه منظور من میشین؟ این یکی از علتاش که ما در مورد بخش کوچکی این جامعه داریم صحبت میکنیم. حالا همین بخش کوچک که خب آموزه‌های دانشگاهی ما شاید در مورد این بخش 1/5 یا 1/4 از آموزش‌های ماه، خب انقدر بهش رسیدگی نشده. این یک. موضوع دوم، در مورد سرکوب صحبت کردم. من زمانی خب می‌خواستم وارد بازار کار بشم،
باور میکنید که هیچ جا منو کارآموز قبول نمیکردن؟ با من میخواستم وارد بازار کار بشم، درسم تموم شده بود، من باید میرفتم شروع به کار میکردم. سکوت در مورد اینکه آروم مراقب شهرداری باشیم، آروم مراقب فلانی باشیم، بی سر صدا و چراغ خاموش کارمون رو بکنیم. خب بله، ما نسبت به مردم هم آروم و چراغ خاموش بودیم، یعنی اون قشر رو هم ما از دست دادیم نسبت به مسئولان. سرکوب شدیم. چرا؟ چون احساس میکردیم همیشه نه اینکه واقعی باشه ها، جوری با ما برخورد میکردن که انگار همیشه ذره ما گناهکاریم که داریم این کار انجام میدیم. متوجهین؟ یعنی انگار یه ذره این سگ داره نگم داره. الان رو نگاه نکنید، داریم راجع به 20 سال پیش صحبت میکنیم که واقعا افراد مهمی در این رشته اومدن جسارت کردن، بخش خصوصی دامپزشکی رو قشنگ محورش رو گذاشتن و گفتن ما میخوایم تو این بخش کار بکنیم و نتیجهش میشه چندین سال بعد فردی مثل بنده و این همه دامپزشک خوبی که در تهران دارن کار میکنن. ما جسارتمون به تازگی کسب کردیم این جسارت رو، تمام ما دامپزشکا، و در چند سال گذشته با استفاده از فضاهای مجازی ما داریم با مردم ارتباط بهتری برقرار میکنیم. آرش جان، در یک زمانهای ما چالش‌های عجیبی داشتیم. خودم رو میگم، مثلا راجع به صنف صحبت نمی‌کنم. با حامی‌ها دچار چالش بودیم، با پت‌شاپی‌ها دچار چالشیم، با آرایشگرها دچار چالشیم. نه اینکه بگم اونها مثلا آدم‌های بدی هستن، ما یک جاهای دیتاهامون با هم تناقض داره. خب اون متوجه منظورم میشین؟ چند نفر ممکنه یه جا بشینن یه سری صحبتی رو بکنن، با هم توافق نظر نداشته باشن. خب قطعا به نظر متخصص بعد اونجا گوش کرد و از اون چاله در اومد و حرف ایشون رو بعد پذیرفت. ما جایگاهی که باید پیدا میکردیم و به تازگی داریم پیدا میکنیم و خیلی خوشحالم فردی مثل شما داره میاد از ما دامپزشکا دعوت میکنه، از سایر دامپزشکا دعوت میکنه که ما بیایم و به مردم آگاهی بدیم. من فکر میکنم مهمترین مسئلهش اینه که ما خودمون تازه به این جسارت رسیدیم. این مهمه این موضوعی که فرمودید، چون یه افرادی جسارت به خرج دادن که ما از 20 سال پیش رسیدیم به این نقطه. همون 20 سال پیشی که شما میفرمایید وسط تهران سخت بود شما سگ رو ببری بیرون از واهمه این که ممکنه بگیرن ببرنش و اصلا پیدا نکنی کجا بردنش. ولی خب امروز این فضا بازتر شده به واسطه همون جسارتی که فرمودید برخی به خرج دادن و من امیدوارم واقعا، یعنی انتظارم اینه وقتی رسانه‌های اجتماعی هست و خب کانتنتی که اونجا ما تولید میکنیم و میبینیم رو دیگه خودمون انتخاب میکنیم، تلویزیون نیست، صدا و سیما نیست که برامون از قبل تعیین بکنن. بنابراین من فکر میکنم باز به جسارت بیشتری نیاز هست که این محدودیت ها رو هم کنار بزنیم و اشخاصی باید بیان و صحبت بکنن. من سپاسگزارم که شما دعوت من رو پذیرفتی و حاضر شدی راجع به این مسائل صحبت بکنی، چون اگه این جسارت رو به خرج ندیم، راجبش خیلی شفاف صحبت و گفتگو نکنیم، این صدها هنوز کماکان باقی میمونه. من مثال زدم برای شما، هر جایی نمیشه سگ رو برد توی کشور، هتل نمیشه برد. من نمیفهمم چرا. یعنی همه جای دنیا الان این موضوع هست، پت فرندلی هستن بسیاری از هتل ها، رستوران ها همینطور. اصلا چی باعث میشه که ما نتونیم این کار رو بکنیم؟ ببینید، میدونید چی باعث میشه ما نتونیم این کار رو انجام بدیم؟ عدم آگاهی. وقتی شما سوال رو ندونید قطعا به جواب نمیرسید. ما اول سوال رو باید درست بدونیم سوالمون چیه. سوال یکی این که آیا پت‌ها حضورشون در کنار انسان‌ها مفیده از نظر در واقع اخلاقی، رفتاری، ذهنی، زندگی؟ اگر جهان به این نتیجه رسیده که انسان‌ها در کنار پت‌ها در این دوره و عصر آرامتر هستن، پس این جواب سوال مثبته. بله، پت‌ها در کنار ما حضور داشته باشن ما حالمون بهتره. و وقتی که به این نتیجه برسیم قطعا دنبال راهکار میافتیم. ما تازه در فاز ابتدایی پذیرفتن این هستیم که آیا پت‌ها برای ما مناسب هستن؟ اصلا اگه در کنار ما باشن حالمون بهتره یا فقط یک پوز و یک هزینه؟ باور کنید 90% از افرادی که پیش من میان نسبت به 5 سال پیش دیگه این شکلی نیستن که سگ داشتن رو یک پوز ببینن، یک دوست میبینن، یک همدم میبینن که باش حالشون بهتره. این یک پیش نیازه. آرش جان، ما از این پیش نیاز به راه حل میرسیم وقتی مطمئن بشیم که این نیازه، وقتی که ببینیم که ما نیازمون به شکلی بوده که دانشجوهای دامپزشکی به قدری در این رشته دارن فعالیت میکنن که شاید نیازه که ما یک عالمه کلینیکای بیشتری داشته باشیم. قطعا از اون طرف مردم هم پت‌های بیشتری دارن و میتونیم ما اینا رو کیر بکنیم و وقتی این اتفاقا بیفته
بله، جایگاه‌های بسیار مناسبی برای نگهداری از پتا در واقع ما خلق می‌کنیم. همونطور که عرض کردم فرهنگش به تدریج در بین ما شکل میگیره میاد و افرادی مثل بنده باید بیایم قشنگ آستین بالا بزنیم، بیایم جلو و یاد بدیم. من الان یکی از دغدغه هام واقعا جمع آوری فضولات پت از سطح شهر، واقعا چالشمه و واقعا یکی از مهمترین دغدغه های منه که این فرهنگ باید آموزش پیدا بکنه بین مردم. ما نباید این مسئله رو اصلا در نظر نگیریم. با خیلی از افراد در خیلی از کشورها صحبت کردم، آمار درستی دارم که هلند چه میکنه، آلمان چه میکنه، از نظر مدیریتی و مسئولین چه اقدامی انجام میدن که جامعه رو به اون سمت ببرن که این موضوع رو رعایت بکنه. ما تا وقتی یک موضوع رو به عنوان یک مسئله واحد نپذیریم، نه براش قانونی میذاریم، نه براش فرهنگی میذاریم، نه نحوه استفاده میذاریم، چون هنوز اصلا با کلیتش موافقت نکردیم. به تدریج که این اتفاق میفته، بله اون وقت قانون نگهداری داریم، نه پارکای خاصی برای نگهداری داریم، جریمه هایی در صورت عدم رعایت قوانین رو داریم، مثل هلند که جریمه همین چند پیش داشتم صحبت می‌کردم، گفت جریمه $100 به بالا تا $400 داره اگه ببینن شما مدفوع پتو جمع نکردی. خب این خیلی اقدام صحیحیه. ما باید اول به مسئولین متوجه بکنیم که آقا این موضوع به شدت حیاتیه، نمیتونید انکارش بکنید و بهتره که قانونش بکنید و براش قانون بذارید. خب حتما درست میشه. اگر در یک کشوری واقعا حیوانات خطرناکی مثلا پیتبول دارن مشکل آفرین میشن، اصلا ایرادی نداره، شما باید یک مالیات سنگینی برای صاحبین اون پت ببندی. خب یک کار غیر عادی دارن انجام میدن، یا ممنوعیتی برای همچین پتی داشته باشی، چون پتیه که در اکثر جاهای جهان تایید شده که این پت یک پت مهاجمه. اصلا گاردی نباید بگیرن از دارندگان پیتبول. ما داریم در مورد آمار صحبت میکنیم. در کشور امارات متحده عربی که همین بیخ گوشمونه، یک لیست بلند بالا از ممنوعیت ورود این نژاد حیواناته که سگ من یکی از همینا، نمیتونیم ما اینو انجام بدیم. و در مورد مسئله بعدی اینه که وقتی که ما متوجه بشن مسئولینمون که این قوانین میتونن به یک ساختار کلی نظم بدن و اصلاحش بکنن، تازه به این سمت میریم که ما قوانین رو میذاریم، سایرین تبعیت میکنن این قانون و اون وقت در یک شرایط با چارچوب درستی ما میتونیم موضوعمون رو ادامه بدیم. بله اگر در یک پارکی میریم به هیچ عنوان نباید لیش قلاده سگ شما باز باشه. اصلا این منی که دارنده یک پتم میدونم به شدت خطرناکه، اصلا کار صحیح و اخلاقی نیست، از نظر بیماری ها هم به شدت دچار مشکل میکنه. خب این رو بعد یک پلتفرمی در اختیار قرار بگیره که این مردم و فردی که در اون پلتفرم قرار میگیره باید امین و مورد اعتماد مردم باشه که حرفشو بپذیرن. این دوتا اقدام، دوتا کلیک وقتی بخوره ما به نتیجه میرسیم، مردم آگاه میشن بابا خودش صاحب پته، خودش دامپزشکه، اعتماد ما رو داره. اون وقت بس حرفی که داره میزنه حرف صحیحیه، نیاز نیست ما مسیر اشتباه رو بریم. انقدر باید این اتفاقات تکرار بشه که ما به یک نتیجه مشترک، و اینو در نظر بگیرید همه جای جهان همینه. ما همه جای جهان انسان‌های آزمون خطایی، ما اصلا انسان تجربی هستیم. ما باید بهمون گفته بشه کدوم راه درسته کدوم راه غلطه. ما در مورد هر چیز آموزه نداریم. این اثبات شده در مورد ما انسان ها. در یک سری کشورها که جهان اول هستن سریعتر به نتیجه میرسیم، در یک سری کشورها که جهانهای پایینتری هستن دیرتر به نتیجه میرسیم، ولی تلاش افراد سردمدار اون مسئله بسیار با اهمیت. معمولا مطالبه تو حوزه آزادی تو هر زمینه، حیوانات خانگی هم یکی از همین حوزه هاست. معمولا مطالبات مربوط به این بخش از قشر متوسط بیان، از سمت قشر متوسط بیان میشه و خب قشر متوسط در حال ضعیف شدن هست داخل کشور. من این رو درک میکنم، برای همین ممکنه مطالبات بیشتر مطالبات اقتصادی باشه، یا اگر هم مطالبات آزادی دارن بسته به خود شخص باشه، یعنی برای خودشون باشه تا بخوان مطالبه در رابطه با این مسائلی که ممکن اولویت‌های بعدی در نظر گرفته بشه داشته باشن. ولی حرف همینه که مسائل فرهنگی و سندهای بالادستی هست. ناراحتی منم همین بود که من هی دعوت میکردم به در بسته میخوردم، کسی حاضر نبود راجع به صحبت بکنه، چون خب معمولا ساختارهای حکمرانی در همه جای دنیا تسلب دارن، صلبن. شما با یک سیلی از مطالبه مواجهش بکنید تا یه دو قدم بره عقب ببینه چیکارش باید بکنه. همه جای دنیا اینجوری. حالا بر ما اجازه هست من یک پرانتز باز بکنم؟ جانم. ببینید در مورد من اینجا باید یک دفاعی در واقع از همکارهام بکنم که شما صحبت کردید. میدونید چرا تمایل به شرکت ندارن در این موارد؟ به اندازه‌ای تحریف شده صحبتاشون.
به اندازه این مسائل بر ضد خودمون استفاده شده. من تو صنفم میدونم، اصلا صحبت میکنم با ما که فلان کس نره فلانجا برای مصاحبه. اون دفعه یادتونه رفتین مصاحبه، بخش بزرگی از جمله های شما بریده شد و برای خودمون استفاده شد. یکی از علتهای مهمش واقعا اینه. من خواستم یک دفاع و یک واقع گرایی کامل نسبت به این مسئله داشته باشیم. نه خب اوکی، من مشکلی با این موضوع ندارم، ولی مگه میشه صحبت کردن در رابطه با مسئله‌ای که صورت مسئلهش هنوز از منظر حکمرانی پاک شده است شما هزینه ندین؟ دقیقاً. من هزینه میدم، شما هزینه میدی، اونی که صحبت میکنه. این اصلا بخشی از ماجراست، بخشی از مسئولیت اجتماعی همینه که ما بپذیریم خب ما اگه دغدغه اجتماعی داریم بیایم صحبت بکنیم، هزینه‌ش هم بدیم. حالا اونقدر تازه این موضوع اونقدر مسئله بغرنجی نیست و من انتظارم اینه که بیایم بشینیم با هم صحبت بکنیم. اگر حالا حکمران به واسطه این که ذیل شریعت خودشو تعریف میکنه توی این حوزه ورود نمیکنه، بای دیفالت ما مجبوریم فشار بیاریم که یه سری حقوقی رو باز بکنیم برای حیوانات خونگیمون، بتونیم هر جا میریم ببریم یا امثال این مسائل، انتظار اینه که ما خودمون بیایم بشینیم اول این مطالبه رو ایجاد بکنیم، راجبش گفتگو بکنیم. من با شما صحبت میکنم چقدر آدم ممکنه ببیندش، چقدر ممکنه کلیک بخوره، 30,000 نفر، 40,000 نفر، نمیدونم تو بهترین حالت 100,000 نفر، هنوز منتشرش نکردیم که بدونم، ولی این انقدر متعدد باید رخ بده که اصلا این مطالبه در جامعه ایجاد بشود که یک گزینه‌ای روی میز اون حکمران شما بذاری و با سنبه پرزورتری وارد بشی که خب بازش بکن. بنابراین انتظار دارم در این رابطه که همکاران شما نه فقط تو این حوزه، تو حوزه پزشکی هم کلا تو حوزه‌های مختلفی که یه مقداری حساسیت هست کمتر حاضر میشن صحبت کنن. بر من قابل احترام که شما شفاف صحبت میکنید. سوالم گم شده انقدر رفتیم تو صحبت هم دیگه. چه کسانی رو کاندید مناسب میدونید برای داشتن حیوان خونگی الان تو این شرایط تو ایران؟ افرادی که قطعا از نظر اقتصادی یک حداقلی رو داشته باشن. یعنی به این شکل نیستش که شما یک حیوان خانگی رو بیارین در کنار خودتون تغذیه بکنید و تبدیلش بکنید به باقی مانده خور غذای شما، چون واقعا اینطور نیستن. موضوع دوم در مورد افرادی که تعداد نفرات زیادی اگر داشته باشند بهتره که پت نداشته باشند، چون معمولا تربیت پت با 1 یا 2 نفر خیلی راحت تره. یا اگر اون افراد با خانواده‌های پر جمعیتی هستن باید در نظر بگیرن که 1 یا 2 نفرشون باید اوردر و نظم پت رو انجام بدن. حالا اینکه ارتباط داشته باشه به کنار. موضوع سوم، افرادی که بیزی ان. واقعا افرادی که بیزیان توصیه نمیشه به سمت پت برن، چون پت از شما یک اتنشن، یک توجه میخواد، یک وقت میخواد. مگه میشه شما ورزش نکنی و انتظار داشته باشی مثلا وضع بدنت مناسب بشه؟ شما وقت بذاری برای انجام اون فرایند که بعد یک بدن سالم داشته باشی. برای اون پت هم باید وقت بذاری. آرش شما به یک گلدون نرسی خوش میشه، چه برسه به یک پت، چه برسه به یک انسان، به یک دوست. پس هر کسی به یک توجه نیاز داره و افرادی که به شدت بیزی هستن اصلا توصیه نمیشه. افرادی که فوبیا دارن، افرادی که به هر دلیلی میترسن، بیارین پتر رو آشنا بشیم، شاید فوبیامون بریزه. به هیچ عنوان. شما واقعا با یک موجود زنده مواجهین. شما اون احساس داره، اون ارتباط برقرار میکنه، عادت میکنه. افرادی که آینده 1-2-3 سال بعد خودشون نمیدونن. حالا اگه بخوام سختگیرتر برخورد بکنم، کسایی که حتی آینده 7-8 سال بعد خودشون هم نمیدونن. داریم راجع به ایران صحبت میکنیم و داخل کشور ما همین که آینده 1 رو به دیگه اونو بتونیم تخمین بزنیم هنر میکنیم. ولی خب ببین اگر تو برنامه شما واقعا این هستش که 2-3 سال دیگه به دوره دانشگاه میرسی، میخوای بری مثلا فلان کشور بورس بشی، خب نباید پت بیاری دیگه. ما داریم در مورد یک سرتنتی صحبت میکنیم. قشنگ میدونی شرایط چه شکلیه. اینکه مسئله که تو میگی کاملا یک مسئله که برای هممونه، ولی اگر واقعا میدونی. موضوع بعدی، افرادی که فکر میکنن اگر میخوان مثلا متأهل بشن پتشون رو باید رها بکنن، یعنی در آستانه این مسئله هستن. حتما پس طرف مقابلتون، اون همسرتون هم باید با این موضوع موافقت بکنه. افرادی که جای در واقع مناسب و ثابتی ندارن، خب طرف تو کارگاه زندگی میکنه، کار میکنه، خب بهتره اونجا خب یک حیوانی رو برای خودت نیاری که خودت رو آزار بدی و اون حیوان رو هم آزار بدی. این که وارد زندگی شده ایراد نداره ها. این که وارد زندگی شده و انقدر تو با گذشتی و انقدر مسئولی داری، یک پتی که بی پناه بوده وارد زندگی تو شده رو هم در شرایط سخت خودت کیر میکنی، ای والله دمت گرم. ولی اگه آگاهانه داری میری خرید بکنی برداری بیاری یه پتو در این شرایط، نه، این اصلا توصیه نمیشه. واقعا این برعکس این مسئله است.
افرادی که نمیتونن یک تربیت منظمی داشته باشن، یعنی دل رحمن خیلی، اصلا این موضوع صحیح نیست. شما شاید در زندگیت، من در زندگیم شاید بارها توسط والدینم تنبیه شدم، دستور به من داده شده که این کارو بکن، این کارو نکن، و اگه این کارو نمیکردن که خب من اصلا شاید شخصیت کنونیم ساخته نمیشد. پس افرادی که نمیتونن واقعا با یک قاطعیت و یک مسئولیتی، یک تربیتی رو به عهده بگیرن، خودشون، همسایه هاشون، خانوادهشون و پزشک پتشون رو واقعا آزار میدن. این افراد اصلا کاندیدای داشتن پت نیستن. اگر چیزی از قلم افتاد شما بگید. قربونت. نه، راجع به این موضوع دیسیپلین و تربیتی که گفتین که نیاز به تنبیه و اینا هم ممکنه باشه و نباید احساساتی بود، حالا بعداً این رو میدونم، تو منظور شما رو که قطعاً میدونم، الان ورود نمی‌کنم بهش، ولی به این خط باریک بین این موضوع و حیوان آزاری خواهم پرداخت جلوتر. ببینید، تنبیه یعنی عدم تشویق. تنبیه برای یک پت یعنی عدم تشویق. اوکی، یعنی ما اصلا راجع به بیشتر از این صحبت نمی‌کنیم. هر وقت شما بی دلیل پدتون رو تشویق نکنید، یا اگه یه کار بدی کرده تشویقیشو ندید، یا کاری که دوست داره رو انجام ندید، شما در واقع دارین دیسیپلینش می‌کنید. میون کلامتون راجع به تغذیه صحبت کردید، اینکه باقی مانده خور ما نیستن. راجع به کیفیت غذا من میخواستم باتون صحبت بکنم. میدونن تو ایران یه دغدغه‌ای هم برای تهیه غذا هست که حتما از یکی دو تا برند خاص تهیه بکنن، و اینکه متاسفانه من خیلی میشنوم که تقلبی هم تولید میشه داخل ایران، و میخواستم یه چاره‌ای هم برای این صاحبان پت حداقل بیان بکنید که تو انتخاب غذا چه باید بکنن. برای تبلیغ نیست، اگه مخاطب بدونه که ما از قصد تبلیغ نداریم، جای کسی هم دریافتی نداشتیم، فقط میخوام به عنوان یک دامپزشک که تجربه شخصی تو این حوزه داشتید، به هر حال دم به دم مراجعه میکنن به شما دیگه. میخوام بدونم که چه باید کردیم با این چالش غذاهای تقلبی داخل ایران، و اینکه کیفیت غذا بعد از اون ور غذای خارجی هزینه‌اش مثل که گویا یه مقداری زیادتر هست، سخت میکنه کار رو. پیشنهاد شما چیه؟ ببین، ما این که در واقع شما میفرمایید یکی از چالش‌های که 2 ماه قبل من بود. خب اینجا یک مافیایی مثل خیلی از کشورهای دیگه، یک مافیایی همیشه ایجاد میشه که این مافیا و بلک مارکت همیشه در پی پر کردن جیب خودش و آسیب زدن به سایرینه. ما اینجا به دقیقاً به تریبون‌های نیاز داشتیم، یک فردی پشت این تریبون قرار بگیره که مردم بهش اعتماد دارن. و من یک پستی گذاشتم که فکر می‌کنم نزدیک 3 خورده میلیون، 4 میلیون ویو داشت و بازخورد فوق‌العاده‌ای هم داشت. اکثر پت شاپ ها با من تماس گرفتن یا تو اینستاگرام منو پیدا کردن و از من تشکر کردن که آقا ما میگفتیم قبول نمیکردن، شما که این پست رو گذاشتی از شما قبول کردن. قبل از اون فقط میگفتن برند X که حالا اصلا برند X معلوم نی واقعا مال اون کشوره، در کشور خودمون داره پر میشه. 1 2 اینکه اگر اون برند رو به حیوانشون ندن، آیا واقعا یک معضل جدی میخواد ایجاد بشه برای اون پت. و موضوع سوم اینکه احساس گناه، اینکه اگر بهترین چیزها رو در نظر نگیرم. ما هیچ وقت با این مشکل نداریم که شما اگر تواناییش رو دارید بهترین رو انجام بدید، این اصلا مشکلی نیستش. اما اگر در اون حد توانایی نیستید و برای تأمین همچین مسئله‌ای میخواید به خودتون، به خانواده فشار اضافی وارد بکنید، به هیچ عنوان توصیه نمیشه. ما رابطمون با پتمون یک رابطه انگلی نیست، یک رابطه همزیستی و دوستانه است. هر چقدر که اقتصاد من تعیین کننده باشه، برای من ممکن باشه من باید به پتم برسم، نه بیشتر و نه کمتر. این یک فکته. حالا بریم سراغ نوع تغذیه. ببینید، سگ‌ها در کنار ما اسکاونجر بودن، اومدن کنار ما قرار گرفتن و بقایای غذای ما رو خوردن از همون ابتدا. بعد از گذر زمانی که خب ما به شهرنشینی وارد شدیم، یعنی گذر از دوره‌های مختلف تمدن بشریمون، ما غذاهامون شده پر از طعم، ادویه و مسائلی که دیگه از اون حالت غذاهای عادی و ساده گذشتمون خارج شده. این مسائل میتونه برای یک سگ آسیبزا باشه. میتونه استفاده از ادویه‌های متنوع، مثلا ما میدونیم سگ‌ها با پیاز دچار آسیب میشن. خب ما اکثر غذاهامون پیاز دارن. ما میدونیم سگ‌ها با مواد ادویه‌هایی مثل فلفل، مثلا رب با اینا دچار مشکل میشن، اکثریتشون، نه همشون. خب ما اکثر غذاهامون اینا رو دارن. پس در حال حاضر توصیه نمیشه که سگ‌ها رژیم غذایی ما که برای ما طراحی شده رو میل میکنن.
این فکت امروز. حالا میریم سراغ این که چی استفاده بکنن. رفتم یک تحقیقی رو در واقع بررسی کردم، مال دانشگاه کلرادو بود. دیدم که خب اونا هم این معضل رو داشتن و دامپزشکا شروع کردن در دوره‌های مختلفی برای در واقع پت ها جیره نوشتن که آقا این غذا رو با این مثلا کدو و هویج و مثلا مرغ و اینا رو انجام بدین. متاسفانه این غذاها هم بر اساس تحقیقی که این دانشگاه انجام داده در 70-80% از موارد دچار کسری‌های واقعا جدی بودن. در چی؟ در ویتامین د، در مس، در آهن، در چیزهایی که به شدت نادر و کمیاب هستن و میتونن معضلات متابولیک جدی واقعا ایجاد بکنن. و از یک نظر دیگه اضافه کردن مکمل ها ایجاد شد. خب حالا مکمل ها میتونستن کمک کننده باشن، ولی معمولا مثل اینی که بله یه قرص دسته آدم اگر یک بار و در زمان درستی استفاده بشه کمک کننده است، ولی بخواد مثل اسمارتیز همش استفاده بشه خب میتونه آسیبزا بشه. ما رفتیم به سمت استفاده زیاد از مکمل ها. منظورم از ما در واقع کسانی که صاحب پت بودن. چه اتفاقی افتاد؟ غذاهای طراحی شده‌ای برای پت ها با توجه به خود نژادشون طراحی شد. نمیگیم که فقط اون عالیه و ما بقی همه اصلا اشتباه محضن. این رو میدونیم که یک سری از مواد غذایی آسیب رسان، اینا باید اوت بشه. با توجه به در واقع به اقتصاد خودتون میتونید از مواد غذایی مارکتینگی یا ترکیبی که خودتون با توجه به گفته دامپزشکتون و به همراه مکمل ها در زمان مناسب استفاده بکنید. ولی ما چالش داریم. ما چالشمون واردات غیرقانونی غذا هاست. خب میدونی ما در شرایطی هستیم که ارز رو برای این موضوع اختصاص نمیدیم یا خیلی کم داریم اختصاص میدیم، چون اصلا جزء واجبات و فوریات کشور ما نیست در این شرایط کنونی. به همین دلیل چه اتفاقی میفته؟ زیرزمینی و آندرگراوند فعالیت میشه، یعنی مافیا اینجا دستش کاملا باز میشه، چیزی که غیر قانونی میشه و نگرانی ایجاد میشه. اصلا درگیر برند خاصی نشید. این نکته یک در مورد از طرف بنده به صاحب پت. اگر میتونید اوکی، اگر نمیتونید یا فکر میکنید فیکه، حتما با پزشکتون مشورت بکنید، با پزشک پتتون مشورت بکنید، باهاش صحبت کنید، بگید این غذا رو باز کنید، به بسته بندی چی کار دارید، غذا رو باز کنید. اون دامپزشک قطعا متوجه میشه که این غذا غذای مناسبیه، یا حتی اگر یک هفته، 2 هفته، 1 ماه پت شما مصرف بکنه، با بررسی وضعیت پت شما میتونه متوجه بشه. من مثلا در مورد یکی از گنگ ترین حالتا دارم میگم که همه چی نرماله و بعدش باید مانیتور بشه حیوان، که خب این معضلات رو من به عنوان کسی که روزی شاید 40 تا 50 تا پت رو دارم معاینه میکنم خیلی کم با این معضل مواجه هستم. میتونم بیشتر به شما این واقعیت رو بگم که یک دغدغه و یک اوورسینک این مسئله، که مثلا این اگه اینو ندم اونو بدم چی میشه. تفاوت‌های آنچنانی ندارن که شما نگرانید که این داره مثلا الان 2 میلیونه، اون یکی چرا 800,000 تومنه، پس حتما اون اصل خیلی خوبه، این نه، اون دوچار یک بلک مارکت شده متاسفانه که این اتفاق براش افتاده. وگرنه تفاوت این برندها در سطح جهان هم انقدر نیست. و خب اصلا خود همین برندها در یک جهانی، در یک کشوری دارن ساخته میشن، متخصصینی دارن. من فکر می‌کنم تحقیق دامپزشک، تحقیق صاحب پت که الان در مخاطبم شما هستی، در به نتیجه صحیح و کامل رسیدن این موضوع کاملا نقش داره. مثل اینکه مثلا متخصص اطفال و صاحب بچه میخوان در مورد یک سرلاک در یک شرایطی صحبت کنن که مشکل وجود نداره و میخوان بدونن آقا این غذایی که دارن میدن این غذا درسته یا بیرون پر شده یا چه اتفاقی میفته. خب چه کار باید بکنن؟ هم پزشک باید تحقیق بکنه، متوجه بشه، متوجه تغییرات بشه، آزمایشگاهی دم دستش داشته باشه. هم صاحب پت باید تحقیق بکنه که آقا این غذایی که دارم میگیرم من کجا میگیرم، از کجا داره میاد، این بارکدشو من کجا باید سرچ بدم. آگاهی آگاهی خیلی نقش مهمی داره و نه در فقط بخش جبهه صاحب پت. ما همه چیو میندازیم گردن اونا. من دامپزشکم باید خیلی آگاه باشم. منی که دارم بیشتر مراقبت از اون پت رو انجام میدم، آگاهی من اول مهمه که چراغ اول من روشن کنم بدم دست صاحب پت و اون هم چراغ بعدی رو روشن بکنه. و اگر این اتفاق نیفته ما به شدت به معضلات جدی برخورد خواهیم کرد. اما خواهش میکنم ریلکس باشید. مافیا، بلک مارکت از این آشفتگی همیشه استفاده میکنن، آبی که گلالود میکنن که بتونن مایه خودشون رو بگیرن و نقش افرادی مثل من اینجا تعیین کننده است که بیان و به مردم آرامش بدن، بگن ریلکس باشید. تفاوت خیلی خاصی بین این برندهایی که میبینید نیست و بله متاسفانه بعضی از اینها در کشور خودمون، در کشورهای همسایه پر میشن.
خب موضوع فیک هم که میدونی در جهان یک چیز یک فکت پذیرفته است دیگه، در از بهترین برندهای جهان میتونن فیکشو بزنن. اون برند راههای درستی رو برای تایید خودش داره به شما عنوان میکنه، میگه آقا از این طریق میتونید متوجه بشید که این درزگی دست شما ساخته من یا ساخته من نیستش. و اگر شما داری در این بخش کمکاری میکنی واقعا این عدم آگاهی. نخواه که واردات رسمی نیست، فروشگاه رسمی هم نیست، ممکنه شما به عنوان دامپزشک برات قابل تشخیص باشه دیگه، ولی اون مخاطب معمولی که میره بخره اون برند رو میبینه میخره میاره و شاید خیلی دیر متوجه بشه که این ممکنه اصل نباشه، چون سازوکار رسمی برای وارداتش نیست و به قول شما درست میگی دیگه، آندرگراوند دیگه، زیرزمینی انجام میشه، این ممکنه باعثش بشه. بنابراین من نتیجه‌ای که از حرف شما میگیرم، اما میدونم که شما بنا به ملاحظاتی ممکنه نزنیش، اینه که داخل هم از برندهای داخلی هم غذاهایی داره تولید میشه که استانداردهای کافی رو داره. اگر صاحبان پت با در حقیقت دامپزشکانشون مشاوره بکنن و مشورت بکنن، شاید بتونن حتی اگر تو مسائل اقتصادی، تو معضلات اقتصادی دست و پا میزنن، یا حتی اگر نمیتونن اطمینان حاصل بکنن از این که غذای خارجی که میگیرن اصل هست یا فیک هست، میتونن از برندهای داخلی هم استفاده بکنن. من درست متوجه شدم؟ تا حدی. میدونین موضوع چیه؟ ببینید ما در زمانی که داریم یک صنعتی رو آغاز میکنیم، در ابتدای صنعت داریم سیامشق انجام میدیم. ما هنوز پیرو باید باشیم در یک سری از فرمول ها، در یک سری از اینگریدینت ها، و باید کیفیت رو رعایت بکنیم. در مورد برندهای ایرانی بله به طور محدودی بنده دیدم که کیفیت مناسبی دارن، ولی به طور اکثریت دیدم که کیفیتاشون کیفیتهای مناسبی نیست. از این مسئله رد بشیم، برسیم به معضل عقیم سازی که اونم دوباره چالش‌های اخلاقی سر راه کسی که پت داره قرار میده. چه مزایا و چه معایبی داره عقیم سازی و چه زمانی این اقدام رو شما توصیه میکنید؟ به چه کسانی توصیه میکنید؟ و اون کسانی که قاعدتاً شما بهشون توصیه میکنید که این کار رو بکنن ولی دچار چالش اخلاقی میشن که من خب دارم یه حق طبیعی رو از این موجود میگیرم، اینو با این چالش چگونه باید کنار بیان و پیشنهاد شما چیست؟ ببینید ما با یکی از اساتیدمون آقای دکتر قیاسی تقریبا چند ماه یک بار یک پادکستی داریم که جدیدترین منابع رو بررسی میکنیم و برای مردم میذاریم. جدیدترین منابع هم خیلی با حتما عقیم سازی موافق نیستن. ببینید ما کلا در پزشکی نوشتن یک اسکریپت یا یک پرسکریپشنی ثابت و مطلق اصلا کلا موافق نیستیم. ما خیلی نیاز به بررسی شرایط هر پت در یک منزل در کنار یک صاحب، همه اینا باید بررسی بشه، آپشن ها همه باید باز باشن و بر اساس اینکه چه چیزی بهترین اتفاق ممکنه انتخاب بشه. و واقعا در این مسئله هیچ خودخواهی اصلا به دامپزشک یا صاحب پت نباید باشه. باید مهمترین و بهترین اقدام برای پت انجام بشه. میخوام همه اینا رو برای شما مثال بزنم که این چالش رو یک بار کامل توضیحش بدیم. و اگر واقعا شرایطی نیستش دیگه باید یک اقدام جدی انجام بشه. آرش شما نمیتونید به یک انسان معده بدید بهش غذا ندید. این خیلی بدتر از اینه که معده‌شو ازش بگیرید. موافق هستیم تا اینجا ما با هم؟ بله. اگر معده رو بهش ندیم یا اگه نمیخوایم بهش غذا بدیم، خب چرا باید معده داشته باشه؟ اون بچه داره آزار میبینه، اون انسان رو داریم آزارش میدیم اگر موضوع داریم راجع به غذا صحبت میکنیم. در مورد پت، اگر پت شما دارای در واقع یک معضلی به اسم معضل جنسیه، باید این معضل حل بشه، چون اگر حل نشه همراه خودش مشکلات رفتاری، مشکلات سلامتی، مشکلات زندگی به همراه خودش میاره. مسئله و دغدغه جنسی حداقل در سگ‌ها 30-40% از دغدغه روزانه شونه. این یک فکته. اصلا در بدن ما به این شکل طراحی شده که ما بعد از اینکه به بلوغ میرسیم در پی تکثیر خودمون باشیم. در بیسیک ترین کدهای ژنتیکی ما این نوشته شده. این یک. موضوع دوم، من میخوام مثال واضحی بزنم از روزانه خودم. افرادی رو دارم که با این موضوع مخالفن، افرادی دارم که با این موضوع موافق هستن و من چجوری اینا رو منیجشون میکنم. اولا که واقعا هیچ اصرار 100% مبنی بر عقیم سازی ندارم.
میگم این معضل باید برطرف بشه. من کاری ندارم تو میخوای عقیم بکنی یا عقیم نکنی. بذارین اول من ساتور دستم باشه یا نباشه رو بذاریم کنار، ما باید این مشکلی رو حل بکنیم با هم دیگه. اون هم بر اساس گزارش و در واقع شکایت خود صاحب پته، میاد میگه خب در سن 7 ماهگی غذا نمیخوره، اینجوری شده. خب آزمایش‌ها رو انجام میدیم، بررسی می‌کنیم، می‌بینیم همه چیز سالمه. این بچه اصلا دغدغه جنسی داره، درد جنسی داره. خب شما ببینید در گربه ماده فرآیند در واقع تخمک، آزاد شدن تخمک یک فرآیند دردناکه و اگر لقاح انجام نشه اصلا آزاد نمیشه. یعنی شما یک گربه‌ای رو داری که میخواد سالی 3 بار 7 روز تا 10 روز داد بزنه، زجر بکشه، که شما از نظر ذهنی موافق نیستی که اینو عقیم بکنی. این از اصول اشتباهه. باید برگردی، اصلا اینجا نباید صحبت بکنی، باید برگردی بری به سمت بیسیک ترین موضوع ممکن که این گربه نیاز به یک لقاح داره که از این درد راحت بشه. اگر میتونی براش فراهم بکنی باید انجام بدی. حالا ما اینجا یه دو شاخ داریم، میخوام انجام بدم، میخوام عقیم بکنم. هر کدوم از اینا چه ویژگی هایی دارن. اتفاقا اگر که میتونید جفتی برای بچه خودتون، برای پتتون داشته باشین، ما هم توصیه میکنیم. این یک فرایند طبیعیه، باعث تراوت و شادابیش میشه و شما میخواین از گزینه یک استفاده کنید، نمیخواین عقیم بکنید. حالا ببینید با چه سختی هایی مواجه میشید. من باید به شما توضیح بدم. یک حیوان، حالا گربه یا سگ، ممکنه حداقل 2 بار در سال زایمان بکنه. فرایندهای پس از زایمان خودشو داره. حتی اگر جفتگیری توسط جنس نر اتفاق نیفته، آبستنی های کاذب رو داریم که رفتارهای کاملا آبستنی رو دارن. ببینید ما در سگ‌ها وقتی که یک تخمدان آزاد میشه، یا واقعا آبستن میشن یا وارد آبستنی کاذب میشن که شرایط و شباهت‌های آبستنی داره که این یک علت علمی داره که الان در حوصله بحث نمیگنجه. این اتفاق پس میفته، هورمون ها آزاد میشن، لقاح انجام میشه، بچه ها ایجاد میشن، هورمون ها ایجاد میشن، شیرواری، در واقع پرگننسی، بعد شیرواری و بعد تربیت و بعد جدایی. خب هیچ کسی که نمیتونه که مثلا بر از 1 سال 10 تا به پتهاش اضافه بشه که حداقل 5 تا میخوان زایمان کنن هر بار دیگه. این یک عددی میشه که شما اگر از قبل بهش آگاه باشی، براش برنامه بچینی، میخوای بعد از مثلا حتی کتابم میگه بگه بعد از 110-120 روزگی شاید اصلا خود مادر بچه‌هاشو پس میزنه، میگه برید دنبال زندگیتون، ولم کنید دیگه. اگر این کارا رو میتونی انجام بدی، از قبلش آگاه باش. و واقعا افرادی رو دارم که این کارو میکنن و آگاهشون کردم، با من این دوره ها رو انجام میدن و یک زندگی طبیعی برای پت خودشون دارن. اگر شما شرایط این موضوع رو دارید، بسم الله، و به بی نهایت هم توصیه میشه که از همین مسیر برید. اوکی؟ اگر این شرایط رو ندارید، شتر سواری دلا نمیشه. شما نمیتونید یک پت رو نگه دارید، آزارش بدید، به مسئله جنسی دائما تحریکش بکنه، دائما با خودش دچار خودارضایی باشه، رفتارش عوض بشه. من پت دارم انقدر غذا نخورده، لاغر شده، همش داره مسئله جنسی آزارش میده که اصلا رفتارش عوض شده، دیگه حمله میکنه به سایرین. این پت دچار آزاره، این داره آزار میبینه و این مسئله تا حل نشه، مسئله دیگه تحت شعاع قرار میگیرن. مسئله عاطفیش، مسئله سلامتیش، مسئله تغذیه‌اش. من این موضوع رو باید حل کنم به عنوان کسی که پزشک این پت هستم. اینجا عقیم سازی توصیه میشه. شما مثلا شرایط اینو ندارید که برای این پت جفت بیارید و بتون بچه‌هاشو نگه دارید و حالا برای رفتن بچه‌ها دونه بدونه یک فاکتوری رو در واقع یه فکری رو فراهم بکنید براش. پس حتما دیگه باید اینجا شما وارد این مسئله بشید که معده رو بگیر دیگه، چون که نمیخوای غذا بدی که دیگه این خیلی میشه عجیب و غریب که تو معده رو نگه داری، غذا هم ندی، بگی خدا داده. بله، پروردگار، خدا، جهان، طبیعت، هر چیزی که میخوای اسمش رو بذاری، یک شرایط و یک بسته ترکیبی رو ارائه کرده که این پت با توجه به تکاملش این نیازها رو داره. نمیتونی بخششو بدی بخششو ندی، اصلا امکان نداره. یا باید کامل تمام نیازهاشو در نظر بگیری یا این بخش رو حذفش بکنی. این هیچ منطق سومی دیگه نداره. ما بین صحبتتون به آزار اشاره کردید. بذارید من از همون وام بگیرم بریم سراغ مبحث بعدیمون و اونم حیوان آزاریه. من سعی کردم مخالفان نگهداری حیوانات خانگی رو هم تو گفتگومون نمایندگی بکنم که به سوالاتشون پاسخ بدیم، ولی واقعا دیگه این دسته رو من نمیتونم نمایندگی بکنم. سوالم اینه، واقعا هم نمیخوام احساسی بحث بکنم، این تا اینجا سعی کردم که سوالات منطقی بپرسم، ولی این یه موضوع واقعا قلب آدمو فشرده میکنه.
چی به سر یه آدم میاد که حیوان آزاری میکنه؟ یعنی دیگه چه اتفاقی برای یک آدم باید بیفته؟ من به وفور میبینم. حالا اون بخش تبلیغاتی که از این اتفاقات استفاده میشه تو شبکه‌های اجتماعی برای جلب ترحم و بعد داستانی هست اون پشت هم یه ماجراهایی هست که حالا میتونیم بهش بپردازیم، ولی این در واقعیت این رخ میده. اصلا چه اتفاقی باید بیفته که یک انسان حیوان آزاری بکنه و به چه ورطه‌ای باید کشیده بشه؟ اولا مصداقهاش رو میخوام بدونم، یعنی این ما به چی میگیم حیوان آزاری و چی باعثشه واقعا؟ بذارید یه ذره قبل‌ترش رو بررسی کنیم. آزار یعنی چی؟ آزار دادن یک حیوان یعنی یا یک موجود یعنی چی؟ یعنی نتونه خوش دفاع کنه. ما به میگیم یک آزار، درسته؟ یعنی از قالب مبارزه خارج میشه. ما یک مبارزه داریم و یک آزار داریم. آزار یک طرف است، برابری درش نیست. آزار از کجا شروع میشه؟ اصلا بیاین راجع به حیوان صحبت نکنیم. آزار از اونجایی شروع میشه که بتونن افراد به یک چیزی زور بگن و اون نتونه خوش دفاع بکنه. این فردی که داره زور میگه، خب سوالی که داره میپرسی واقعا مسئله به شدت عمیقیه، نمیشه سطحی بررسیش کرد. میتونی از یک الگوی سگانه‌ای که حتی FBI برای شناسایی سایکوپس ها انتخاب میکنه بگیری این مسئله رو، بیایی تا برسی به یک جاهای جدیدی که میخوایم راجع بهش صحبت بکنیم. اگر انیمال کرولتی یا در واقع حیوان آزاری از سنین پایین شروع میشه و به همراه دو المان دیگه باشه، حتما در مثلث سایکوپس قرار میگیره و اون انسان باید واقعا تحت روانکاوی قرار بگیره. اینو داریم صحبت میکنیم راجع به افرادی که بیمار روانی هستن و این کار رو انجام میدن. تعدادشون هم متاسفانه کم نیست. این گروه رو اوت بکنیم، میریم سراغ دسته دوم. دسته‌ای که به دلیلی احساس میکنن حقشون در جامعه، در بین انسانها، در روابط داره ضایع میشه. من میخوام مثال بزنم. من دوست پسری رو دیدم که به خاطر اینکه احساس میکرده مثلا پارتنرش با سگ رابطه بهتری داره، سگ داره آزار میده. متوجه؟ یعنی احساس میکنه اون رو بیشتر از این کیر میکنه. از یک کمبود عاطفی میتونه شکل بگیره، از اینکه چرا سگ‌های افرادی که از نظر اقتصادی مرفه‌تر هستن زندگی بهتری دارن، از اینجا میتونه شکل بگیره که من برم سایر حیوانات رو آزار بدم. از اینجایی میتونه شکل بگیره که من اصلا احساس میکنم این حیوانات مضرن، ممکنه بیمار بکنن من، خانوادم رو. ممکنه واقعا در یک ساختمانی یک فردی به دلیل آموزه های اشتباه خودش، یا اصلا یه ذره بذارید صادقانه تر و منطقی تر صحبت بکنیم، به دلیل عدم رعایت های بهداشتی صاحب پته ایشون احساس خطر بکنه، یا کلا خودش دچار مشکل باشه و احساس خطر بکنه. اوکی؟ این هم میتونه یک انیمال کرولتی و یک دشمنی با حیوان رو ایجاد بکنه که خدای نکرده بره چیزی در غذای اون گربه های محل بریزه که اونا رو اصلا میخواد در واقع احساس خطر میکنه. این انیمال کرولتیه بر اساس احساس خطر داره ایجاد میشه، اونا رو دشمن خودش میدونه و میخواد از اونها خودش و خانوادهش رو امین بکنه که خب این از آموزه ها میاد که قطعا اگه آموزه ها پایین باشه این اتفاق میفته. و موضوع بعدی، ما واقعا جوامع مدرن رو میبینیم که حقوق حیوان رو در رأس قرار دادن. یعنی یک جامعه اگر با حیواناتش درست برخورد بکنه که مظلومترین، بیزبانترین و حقخورترین موجودات اون جامعه هستن، اگه با اینها بتونه اون حداقلی رعایت بشه، در اون صورت این جامعه به یک مدرنیته و یک حقوق اجتماعی درستی رسیده. درست میگم؟ در تمام سطح جهان به این شکل دیگه. جواب کلی تری که اگه بخوام به سوال شما بدم، حیوان آزاری از یک حس ایجاد میشه. از یک حس واقعا ایجاد میشه. سایکوپس‌ها رو گذاشتیم کنار دیگه، همون اول که اصلا اینا بیمارن، مشکل دارن و کارشون نمیشه کرد و در تمام سطح جهان هم هستن. پس حس کم بودن، حس کم عاطفه بودن، نداشتن دریافتی عاطفی خودتون و عدم احساس عدالت، این اتفاق رو میتونه رقم بزنه، و احساس خطر کردن. و اما یه گروه اضافه بکنیم که اصلا تو این موضوع نمی گنجن، این هم پاسخ مهمیه، و افرادی که نادانسته دارن حیوان آزاری میکنن، اصلا نمیدونن که دارن حیوان آزاری میکنن و احساس میکنن به اون حیوان میرسه. ببخشید من باید مثال بزنم، طرف با کالسکه حیوانشو میاره،
احساس کرده مثلا اون حیوان اینجوری راحت تر. آخه این چه برخوردیه؟ شما داری حیوان آزاری میکنی و خودت خبر نداری. شما داری یک حق طبیعی رو از اون میگیری و داری مجبورش میکنی در یک قاعده قرار بگیره که اون قاعده توسط من پزشک داره رد میشه، برای اون بچه مناسب نیست. عذر میخوام، ادامه بدید. جک لندن توی فیلم کنم نویسنده رمان سپید دندان هم هست، یک نویسنده آمریکایی، میگه این موضوع رو که اگه توی یک جامعه ای شما به حیوانات رحم و شفقت نشون ندید، اصلا جامعه انسانی عملا ندارید اونجا. و من افرادی که مشکلات روانی یا اجتماعی، رفتار سادیستیک دارن، اینا رو میذارم کنار. فقدان آموزش و آگاهی رو هم میذارم کنار. عصبانیت و ناکامی رو هم که فرمودید، ممکنه احساس عدم وجود عدالت تو جامعه بکنن که چرا من توی این موقعیت اقتصادی باید زندگی بکنم، فلان کس که یه مقداری غنی هست از لحاظ مالی سگش زندگی بهتری مثلا یه همچین قیاس مع الفارقی بکنن که بهتر از من داره. ولی یه موضوعی هم ذهن منو درگیر کرده، البته میتونید راجبش صحبت نکنید، من درک میکنم اگر نخواید راجبش اظهار نظر شخصی بکنید. فشار اجتماعی چی؟ آیا فشار اجتماعی میتونه فقدان همدلی ایجاد بکنه؟ من مثال میزنم به شما. یعنی شما توی یک جامعه زندگی میکنید، توی یک شهری زندگی میکنید، توی یک منطقه زندگی میکنید که اساساً این موضوع یک فضیلت به حساب نمیاد که شما حیوان خونگی داری و این گونه توی این فشار اجتماعی شما بار میای. خب شما این موضوعی که من دارم عرض میکنم خدمت شما رو، اونجایی که یه مقدار به عنوان مثال تمایلات مذهبی رادیکالی دارن، من اینو توش دیدم که خب بنا به آموزه ها روابط خوبی با این مسئله که کسی حیوان خونگی داشته باشه ندارن و این فشار اجتماعی به نوعی تقلید رفتار هم میتونه ایجاد بکنه و بعد نادانسته اون شخص توی این مخمسه گیر بیفته که حتی نادانسته و ناخواسته حیوان آزاری بکنه. یعنی میخوام بگم یه معضل فرهنگی هم ممکنه فشار اجتماعی ایجاد بکنه که باعث فقدان همدلی بشه. یعنی از اون ابتدای شخصی در خانواده بزرگ شده و اون خانواده در جامعه شکل گرفته که اساساً اینو یک موجود زائدی میدونه که نباید تو خونه تردد بکنه. بنابراین وقتی با این تعالیم بزرگ شده و شکل گرفته، آیا این فشار اجتماعی میتونه روش تأثیر بذاره و تبدیلش بکنه به حیوان آزار یا نه؟ دقیقاً این درست میگین. بنده در مورد 4 دقیقاً منظورم همین. ببینید آموزه های دینی ما در مورد حیوانات فکر میکنم در 99% از موارد مسائل بهداشتی و خطر اینها رو دارن عنوان میکنن به ما. اگر دقیقاً شما دارید، اگر من در خانواده‌ای باشم که حالا به دلیل آموزه های درست و غلطش اصلا کاری نداریم، هیچ قضاوتی هم مطرح نیست، این آموزه ها به من برسه که این پت حضورش از نظر بهداشتی برای شما مشکل داره، بله من میتونم تبدیل به حیوان آزار بشم. اگر که مگه در کشورهای دیگه، بذارید یه مثال بزنیم که شاید برای مردم قابل لمس‌تر باشه، ما در کشورهای دیگه هم تندروهای مذهبی داریم. مثلا در دین مسیحیت هم ما تندروهای مذهبی داریم که واقعا رفتارهای عجیبی نسبت به حتی پت‌ها، نسبت به جامعه، نسبت به تکنولوژی انجام میدن. ما در مورد اینها خب بله آموزه هایی بهشون داده شده که احساس خطر میکنن. مشکل اینه که احساس میکنن اون موضوع هم دستوره که باید انجام بدن، هم وظیفه دارن به عنوان یک کلینر، دقیقاً بهشون میگن کلینر، که جامعه رو از این موضوع راحت بکنن. و من با این افراد صحبت میکنم، خب ببین 2-3 ماهی هست که من با یه همچین معضلی مواجه هستم که یک حیوان آزاری به این شکل انجام شده و دقیقاً داری درست میگی. فردی که متهم ردیف اول این مسئله هست آموزه هاش رو میدونه، میگه اینا کثیفن، اینا بیمارن. میخوام بگم دقیقاً داری درست میگی و این خب یک آموزه اشتباهه. این موضوع ممکنه در مورد آدم هم باشه که مثلا این میشه تندروی دیگه، میشه افراط دیگه. افراط همیشه خب کاربرد به شدت منفی داره و به شدت آسیب رسانه. خب اگر برخورد کردیم با این موارد داخل کشور، آیا نهاد رسمی هست؟ یعنی آیا اصلا نهاد حامی حقوق حیواناتی هست داخل کشور به شکل رسمی که اگر کسی با حیوان آزاری مواجه شد بهشون اطلاع بده؟ اگر نیست، اساساً پیشنهاد شما به عنوان یک دامپزشک چیه اگر یه نفر با حیوان آزاری مواجه شد، دید کسی داره به حیوانی آزار میرسونه، چه کار میتونه بکنه؟
دو تا سوال از من پرسیدی. یک، نهاد مرتبط نه به اون شکلی که فکر بکنی که یک ارگانی مسئول بررسی این موضوع هستن. در حال حاضر که میدونم همچین موضوعی وجود نداره، اما واقعا افرادی که در رأس مراحل قضایی، مدارج قضایی قرار دارن، این موضوع رو دارن به عنوان یک دغدغه به تازگی بررسی میکنن، چون آمار پت زیاده، افراد در واقع مطالبه زیاد شده و مبارزه با حیوان آزاری شکل رسمی تر و در واقع همگانی تری پیدا کرده. مطالبات مردمی برای پاسخگو کردن اون فرد حیوان آزار بیشتر شده و قطعاً بخش قضایی هم داره برخورد بهتری میکنه. من در این مسئله نمیتونم بگم عالیه، ولی افق مثبتی میبینم در آینده، چون در حال حاضر یه همچین موضوعی رو من واقعا باهاش مواجه هستم چند ماهه. این پاسخ یک. پاسخ دو، اگر همچین افرادی رو دیدیم چه کنیم؟ خواهش میکنم باهاشون برخورد بد نکنید. اولین کاری که بکنید برخورد بد، جدیت اون فرد در مسیرش رو بیشتر میکنید. این یک. یعنی شما به خاطر اینکه میخوان جلوی این آدم رو بگیرید، همیشه که نمیتونید مانیتورش بکنید، آسیب رسان‌تر میشه. شما با یک فردی قرار میگیرین که در شرایط اسپری قرار میگیره و دیگه افسار گسیخته عمل میکنه. حتما برید و شکایت بکنید و استشهاد محلی جمع بکنید. این مهمترین راهکار شما که همیشه هم داره به تازگی داره جواب میده. یک حیوان آزاری در این محل هست، داره این گربه ها رو فلان میکنه، اون با ساچمه میزنه، اونو اینجوری میکنه، سم میریزه. بله، میان استشهاد جمع میکنین، شما میرید، یک شکایت دست جمعی میشه، یک مطالبه میشه، یک شاکی خصوصی، اصلا راهش اینه، ما هم همین مسیر رو رفتیم، میشه یک مطالبه عمومی نسبت به یک اتفاق که باعث کدر شدن بخش ذهنی مردم و عاطفه مردم شده. حتی فکر میکنم نوع حکمش هم دقیقاً یه همچین کلماتی پشتشه که باعث آزار عاطفه قشری از مردم شده. خب اینا موارد این شکلی هم. و آرش جان، ما با مطالباتمون و با جدیتمون میتونیم اینها رو در اون ارگان ها قرار بدیم. یعنی این مطالب رو، این مسائل با تکرارشون، با اینکه مردم بخوان، میره اونجا و به عنوان یک قانون، به عنوان یک تبصره ابتدا و بعد به عنوان یک قانون قرار میگیره. من افق مثبتی میبینم. شاید تا 3 ماه پیش نه، منم افقم کاملا منفی بود، ولی به تازگی افق مثبتی میبینم، چون خیلی با این موضوع دارم مواجه میشم که برخورد داره میشه. بنابراین راهکار خیلی دفعاً واحدنی نداریم که تماس بگیریم درجا بیان رسیدگی بکنن. یعنی چرا؟ نه به اون شکل. NGO هایی هم نداریم که پیگیری، یعنی NGO های رسمی باشن که بخوان پیگیری بلند مدت بکنن. راهکار شما اینه که استشهاد محلی جمع بشه و بعد شکایت رسمی بشه، درسته؟ درسته. اگر میخواد یک راهکار قانونی باشه، NGO های غیر رسمی داریم که خب بر راههای غیر رسمی و غیر قانونی میرن اقدامی انجام میدن. من میگم از این راهها شاید یک سری جاها مثلا برای اینکه عاطفمون پر بشه، عصبانیتمون بخوابه، این کار رو انجام بدیم، ولی واقعا راهکار اصلی برای نجات حتی جان اون حیوانات مورد آزار یک راهکار قانونی و یک مطالبه دست جمعیه. نوع دیگری از حیوان آزاری رو من میبینم که البته این موضوع که میگید شکایت رسمی و قانونی پاسخ میده، البته خب خیلی مسیر و فرایند پرفراز و نشیبی است، اما یک نمونه که برای کسب منفعت مالی من شنیده بودم این رو از کسی که موثقه که حیوانها رو میبردن برای مبارزه با هم دیگه و اصلا یک چیز عجیبی، یعنی بلیط فروشی میکردن، آدم‌های میومدن نگاه میکردن، حیوان میمرد، اصلا یه چیزی که من اصلا یعنی احساس میکنم یه آدم با عاطفه سالم واقعا نمیتونه بشینه همچین چیزی رو نگاه بکنه، ولی بلیط میفروختن و اینا مبارزه میکردن. این مسئله رو من تجربهشو با یه واسطه از یک منبع موثق داشتم که با شکایت تونستن جلوی این موضوع رو بگیرن. یه موضوع دیگه ای هم که ممکنه خیلی به چشم نیاد و من با این موضوع حالا در رابطه با حیوانات خانگی نظر شما رو میخوام بدونم، اما در رابطه با خانواده هایی که یک فرزند نورسیده دارن، یعنی با جد و جهد بسیاری میخوام این موضوع مطرح بشه که این مسئله وحشتناکی است. یک خانومی یک بچه داره، بچهش تازه متولد شده، از لحظه تولدش یک پیج اینستاگرام براش میزنن و این بچه عکساش همینجوری توی اینستاگرام شیر میشه تا بزرگ شه، فالوور جذب بکنه. نه به هر حال بچه از کیوت جذاب و این حرفا، و لحظه ای به این موضوع فکر نمیکنه اون مادر که پس فردا این بچه آیا
زمانی حق داره این سوال رو بپرسه که من نمیخواستم عکسم با پوشک توی شبکه‌های اجتماعی منتشر بشه یا نه، وقتی 17-18 سالشه. اگر اون بچه یه روزی تبدیل شد به یک شخصیت سیاسی تاثیرگذار، چه باید بکنه با این وضعیتی که براش ایجاد شده؟ این موضوع رو من بین دارندگان حیوان خانگی هم میبینم. ممکنه اون بار اجتماعی رو برای مخاطب من که الان منو میبینه نداشته باشه که خب این یه سگ یه گربه است، قرار نیست اتفاق ویژه‌ای براش بیفته، اساساً حقوق انسانی براش قائل نباشن که خب حالا اصلا آگاهی نداره که این تصویرش داره کجا میره. ولی آیا این هم نوعی از آزار هست که شما یک حیوان رو دست آموز بکنی، دائما با دوربین بالا سر این باشی، دستوراتی رو بهش بدی، بعد این اطاعت بکنه، فرمان پذیرش بکنی، بعد ویدیو بگیری، بعد با اون کسب درآمد بکنی؟ من نمیدونم، اینو من یه ذره من خودم با این موضوع کنار نمیام، شاید دیدگاه غلطی من دارم. نظر شما رو میخوام بدونم راجبش. من کاملا با شما موافقم. ببینید، داکیومنت کردن بخشی از زندگی یک پت خیلی متفاوت از ساخت یک سناریو از زندگی یک پته. بله، یه فنومنانیه کاملا این مسئله که من با افرادی که این کار رو انجام میدن مواجه شدم. موردایی داشتم که مثلا هر دفعه با یه دامن، یه لباس، ببین ایرادی نداره که شما مثلا پتتون رو ماهی یه بار یه کار جذابی بکنید، جذاب باشه براش، ولی اینه که بخواد به عنوان یک تولید محتوا باشه که 10 تا کلیپس و مدل و آرایش و لباسای خاص رو که ازش فیلم بگیرید، حیوانو با تشویقی بچرخونینش که این ازش فیلم برداری بشه و بخوایم تولید محتوا بکنید، میشه افراط. ما هر جا افراط رو کاملا باش مخالفیم. اصلا افراط به شدت مسئله آسیب زننده ایه. بله، این میشه یک آزار. اون پت اگر که داره مثلا، چون ما مثل در واقع شخصی اون مسئله رو نداریم در مورد یک پت دیگه، مثل یک انسان، مثل یک بچه انسان که خب دوست داره که پرسونالیتیش و شخصیت درونیش برای خودش باشه، اصلا دلش نمیخواد شخصیت درونیشو بیرون ببینه. در مورد یک پت خب ما خیلی متفاوت تر از این مسئله ایم. ولی اگه پت رو مجبور به انجام سناریویی بکنیم که ما خودمون عقب براش طراحی کردیم، این از نظر من کاملا مردوده و حتما یک آزار محسوب میشه. و من نه تنها با اون افراد برخورد کردم، خب بعضیاشون پذیرفتن دیگه اون کار رو انجام نمیدن، و اونایی که نپذیرفتن رو من اصلا دیگه من نپذیرفتمشون که دیگه صاحب الواقع پزشک پتشون بشم، که گفتم من اجازه نمیدم شما زیر نظر من این حیوان رو آزار بدین و من کاملا با این موضوع مخالفم. چون من با دامپزشک صحبت که میکردم، مثلا برای استحمام سگ میگفت ماهی یه بار، حالا چی بشه ماهی 2 بار، چون پوست اینا حساسه. و بعد من تو شبکه‌های اجتماعی به شکل بسیار افراطی این موضوع رو میبینم که موی سگ رو رنگ میکنن و اصلا خیلی بده، یعنی به شکل و شمایلی در میارنش و این تبدیل میشه از دیگه قشنگ استفاده ابزاری، نوع نوی نیست از برده‌ها. حالا یه زمانی انسان خرید و فروش میکرد، بعد رسیده به حیوانات خانگی. حالا راجع به خرید و فروش هم دلم میخواست اگه وقت داشتید باهاتون صحبت بکنم که اونم چه پدیده عجیب و غریبی است، ولی قشنگ استفاده ابزاری است. یعنی این پت رو میگیرن به سرپرستی، میگیرن صرفاً برای درآمدزایی و یک سناریویی ازش درست میکنن از لحظه‌ای که به سرپرستی میگیرنش تا لحظه ابتدایی که خدا میدونه چه بلایی سرش خواهد اومد و از این کسب درآمد میکنن و این گونه ای از حیوان آزاری نوین به نظرم به حساب میاد. ببینید این پت ها دوست ما هن. همراه ما هن. آرشان تا پای مرگ همراه ما میان، تو آتیش همراه ما میان، چون دوست ما هن. یک رابطه به شدت عاطفی بین ما برقراره. کارهایی که این دوستان میخوان انجام بدن اونا متوجه نمیشن، انجام میدن. ما متوجه میشیم که داریم آزارشون میدیم. ما تمدن بشریمون به سمتی رفته که شاید 100 سال پیش جنگ بین برده ها در یک سری از کشورها واقعا همین شکلی که شما فرمودید در مورد حیوانات داشت انجام میشد، انسان ها داشتن این کارو میکردن. ما به یک تمدنی داریم میرسیم. ما در خودمون هم هنوز بچهای شاید 14-15 ساله‌ای هستیم در تمدن بشریمون و هنوز به اون مقدار آگاهی نرسیدیم. ما تازه در یک سری کشورها داریم یاد میگیریم آقا به خانوم ها هم اجازه نظر دادن بدیم، هم نوعمونن. داریم تازه به این نتیجه میرسیم که به اونها هم باید اجازه صحبت بدیم، اجازه بدیم اونها هم انتخاب داشته باشن، باهوشن به اندازه ما، توانا هستن. قطعا ما باید به سمتی بریم که حقوق حیوانات
به بهترین نحو انجام بشه، چون این بچه‌ها واقعا دارن آزار میبینن. رنگ کردن مو، کلیپس زدن، کارهای لاک زدن ناخون، رژ لب زدن، 4 ساعت نشوندنشون جلو عکس گرفتن، به خدا آزار میبینن. اون بچه متوجه نمیشه داره چی کار میکنه، اصلا نمیفهمه چجوری دارن آزارش میدن. من متوجه میشم که استرس میگیره وقتی که میاد ببینم این اصلا زخم کردین انقدر اینجاشو کلیپس زدین بدبختو، چرا باید اینو هلنی به بافینش که مثلا فکر میکنید که چو قشنگه. اینطور نیست، این بچه همون شکله. حیوانات در ظاهرشون نقشی نداشتن و ما واقعا اجازه نداریم تو این ظاهر نقشی داشته باشیم. گوششو اینجوری کنیم، اونو اونجکلی کنیم، دمشو ببریم. اصلا حالا اینو شما فرمودید، دستکاری های احمقانه. ما شنیدیم که گوش سگو باید ببرن گرگ نگیره. طرف اصلا خود چوپانه تا حالا گرگ که هیچی شغال هم ندیده، گوشت سگه رو میبره. میگم مگه اینجا اصلا گرگ خیزه که تو گوشه اینو داری میبری که گرگ یه آموزه است، یک شنیده است، یک بلغور توتیوار به این میگن که تو اصلا نمیفهمی داری چی میگی، فقط داری میگی. و این هم یک حیوان آزاری به شدت جدیتری از رژ لب زدنه که اتفاقا رژ لب زدن در بخش‌های شهرنشین بالا شهر داره انجام میشه و گوش بریدن و دم بریدن داره در سرتاسر این کشور انجام میشه، حتی در روستایی ترین و دور افتاده ترین جای ممکن. این حیوان آزاریه. این که شما نقشی احساس بکنید نقشی باید داشته باشین در تغییر چهره اون حیوان. حالا میخواین ازش استفاده ابزاری بکنی یا میخواین استفاده ابزاری نکنی، به نظر من فرقی نمیکنه. شما حق ندارید تصمیم بگیرید در مورد ظاهر پتی که خودش نقشی توش نداره. سوال تخصصی آخر من یک کمی غم انگیزه و مربوط میشه به مرگ حیوانات. ما قانونی تو بعضی از کشورها مثل هلند ما قانون اوتانازی داریم. یعنی اگر یک نفر درگیر یک بیماری لاعلاجی باشه که زندگی رو واقعا براش مشقت بار کرده، میتونه با نظر پزشک و درخواست خودش و همراهانش عزیزانش و اینا درخواست مرگ بده به دکترش که بدون درد با تزریق بکشنش. و من نمیدونم که این قاعده برای حیوانات هم قانونی داره یا نه. آیا تو ایران این اتفاق میفته؟ یعنی توی چه شرایطی شما میتونید توصیه به اوتانازی بکنید برای حیوان که بهتره که زندگی نکنه، یعنی دیگه بهتره به این شرایط ادامه نده؟ و موضوعی که برخی باهاش در چالش هستن اینه که با فقدان حیواناتشون، با فقدان حیوانات خانگیشون چطور باید کنار بیان و اصلا این اتفاق که میفته پس از اون باید چه کار بکنیم. ما برای انسان میدونیم که چه باید بکنیم، کجا تحویلش بدیم، چه بکنیم. خیلی غم انگیز هم هست، ولی دلم میخواد که این موضوع هم راجع به صحبت بکنیم که مخاطب آگاه باشه نسبت بشه. خب دیگه پس بعد از این مصاحبه میخوایم منو یه شبانه روز تنها بذاری با این بخش تاریک در واقع کار خودم. تاریکه، خیلی تاریکه، ولی بخشی از کار منه. اصلا هیچ راه دیگه ای نیست. من باید در مورد یک مسئله یک تصمیم درست بگیرم و بخشی از کارم. در انسان بهش میگیم اوتانازی، در حیوان بهش میگیم یوتانایز. در حیوانات یوتانایز یا مرگ خاموش یا مرگ آرام یک ابزار کاربردیه. در زمانهایی پیش میادش که موجود زنده فرایند فیزیولوژی حیاتش داره ادامه پیدا میکنه، ولی با درد، با زجر و بدون کیفیت. ما پس داریم در مورد یک فرایند فیزیولوژیک صحبت میکنیم که به بیداری و آگاهی و زنده بودن یک حیوان منجر میشه. ممکنه که این فرایند بخواد 1 سال ادامه پیدا بکنه. یعنی فیزیولوژی به این شکل دستور گرفتن بعد کار بکنن. اوکی، کلیه کار نمیکنه. شما میخوای به تدریج بیمار رو فرایند وخیم میگه بعد نوبت ما برسه خاموش بشیم، نوبت ما نرسه خاموش نمیشیم. این از فیزیولوژی بدن و جوری که تکامل پیدا کرده. در مورد اینکه ما این مسیر رو ادامه بدیم یا ندیم، بهترین جملهش یه جمله ادبی آرش. آیا پایان تلخ بهتره یا تلخی بی پایان؟ یکی از این دوتا، کدوم بهتره؟ من میگم پایان تلخ بهتره. تلخی بی پایان یعنی درد. خداوند هیچ وقت اجازه نده هیچ موجودی در هیچ جای جهان درد بکشه، چون این اصلا قابل کنترل نیست. موضوع درد یک فرایندیه که شما تسلطی روش ندارید. اگر داری درد میکشی
بقیه و تو نمیتونی اقدامی انجام بدی، واقعا مرسی و شفقت اینجا توسط سایرین به شما باید به عنوان گیفت، به عنوان یک هدیه داده بشه. حتما که در حیوانات این موضوع واجبه، بخش به شدت تاریک و زشت کار ماه، ولی واجبه. حیواناتی رو من دارم که دارن زجر میکشن، بهبود کیف زندگی ندارن، به دلیل بیماری کلیوی سموم در بدنشون انباشته شدن، حیوان گیجه، استفراغ‌های دائم داره، خون داره بالا میاره، لاغر شده، بدن سیستم‌های جبرانیشو فعال کرده، میگه کلیه درگیره، ماها که زنده ایم. تا وقتی که اون انقدر فرایندشو انجام نده که ما نابود نشیم، ما هم به زندگی ادامه میدیم. اینجا من دامپزشک باید بر اساس، حالا پرانتز، اصلا نباید به موضوع اقتصادی فکر کنم، اصلا نباید به موضوع شخصی فکر کنم. در سری کشورها اینم دوباره باید باز بکنیم که در سین بالا قوانین خاصی دارن، راجبش یاد باشه صحبت بکنیم. این راجب کشور خودمون صحبت میکنیم. به مسائل اقتصادی، به مسائل نگهداری سخت، اینا پزشک نباید بررسی بکنه. باید ببینه آیا من به عنوان یک پزشک پروگنوز مناسبی میبینم، یعنی پیش آگهی مناسبی در مورد این بیمار میبینم یا نه. همه آزمایش‌ها انجام دادم، درسته کلیه یا هر ارگانی که درگیره یا اصلا هر اتفاقی که برای اون حیوان افتاده اصلا آسیب مغزی دیده، اوکی، و فقط فیزیکش داره کار میکنه، هیچ چیز دیگه ای نداره، من اونجا باید بیام این تصمیم سخته رو بگیرم، به صاحب حیوان آموزش بدم، بگم همچین راهکاری رو داری برای اینکه این حیوان آزار نبینه. منی که اینجا دارم بلبل زبونی میکنم در مورد این مسئله با شما، خودم نمیتونم این کار انجام بدم، حتی نمیتونم، اوردرشو میتونم بذارم ولی اصلا نمیتونم فرایندشو انجام بدم، چون اصلا واقعا بخش بزرگی از منو یک آسیب جدی میزنه که این آسیب شاید ماه‌ها در من هست و با نوشته های گوناگون من تصفیه میشم، انقدر مینویسم راجعش که تصفیه میشم، اون وقت میتونم راحت تر کارمو انجام بدم. اما در مواردی که حیوان واقعا پروگنوز مثبتی نداره و شما میدونید که اوضاع فقط داره وخیم‌تر میشه، باید این پیشنهاد حتما یک از گزینه‌های روی میز باشه. پس اگر ارگان‌ها دیگر فعالیت افتادن و ما پروگنوز مثبتی نسبت به یک بیمار نداریم، اینجا باید پزشک بیاد این تصمیم سخته رو برای صاحب پت بگیره، بهش عنوان کنه، آگاهش بکنه. بماند در مورد این مسئله که در خیلی از کشورها که از ما هم حتی مدرن‌تر، حتی دیگه بعد از 10 سالگی، 8 سالگی، 9 سالگی استفاده از دارو برای درمان پت‌ها رو توصیه نمی‌کنن. میگن خب این سنشو کرده دیگه، عمر خودشو کرده، داری فقط کشش ببین اصلا هیچ قضاوتی نیست. شاید اونا دارن راست میگن، شاید من دارم اشتباه میگم. ما داریم راجع به تنوع دیدگاه‌ها با هم صحبت می‌کنیم، هیچ قضاوتی نمی‌کنیمشون. اونها میگن عمر، خب با توجه به اینکه مثلا یک سگ 10 ساله تقریبا 70 سالشه، میگه خب چرا دیگه میخوای بعد از 70 سالگی به ضرب و زور دارو اینا تا 100 سالگی کشش بدی؟ خب این عمر خودشو کرد دیگه، آزارش نده. اونها حقوق حیوان رو به این شکل میبینن که ما این مسئله رو در موردش کش ندیم و شاید آموزه های بعدیمون در مورد آگاهی حیوانات تو این مسئله به کمکمون میاد. ما در حال حاضر داریم صحبت میکنیم. اما در کشورهای ما که ما عاطفی تریم و نمیتونیم به این راحتی و این مسائل دل بکنیم، که اتفاقا دقیقا معضلمون هم همین عاطفمونه، ما حتی ممکنه که تا 18 سالگی، من مریض 21 ساله دارم، ببین چند سالشه، 150 خورده ای سالشه پته، بعدم نیست حالش، فقط پاهاش دیگه کار نمیکنه، مجبورشن که با دست میبرنش، ولی همه چیزش هم سالمه، حواسش هم به اطرافش هست، حتی چشاش کم هم سو داره. اینا به کنار، حالا من به خاطر اینکه مثلا این پت راه نمیتونه بره، آیا باید بیام به صاحب پت مثلا پیشنهاد یوتانایز بدم؟ اصلا اینجا توصیه نمیشه. حتی من در مورد خودم صحبت میکنم، اصلا من توصیه این موضوع ندارم، اصلا در قاموسم هم نمیگنجه. اگر میتونی، شما تواناییشو داری، خودت داری انجام میدی دیگه، من نباید اینجا بیام به این فرد بگم من دیگه سنش بالایی که مثلا دیگه تمومش بکنه. نه، این اصلا رفتار حرفه‌ای نیستش، چون داری راجع به عاطفه ی آدم صحبت میکنی، چون نمیتونی راجع به اون تصمیم بگیری، اون دیگه به خودش مربوطه. اگر بیاد و به شما بگه این بچه، این پت
دیگه نمیتونه کاراشو انجام بده، دیگه داره آزار میبینه، دیگه داره متوجه شدم که دیگه اصلا یک زندگی نباتی داره، من اون موقع این توصیه رو و این پیشنهاد رو اصلا بهشون میدم و حتی معمولا هم در کلینیک خودمون انجام نمیشه. ما هم یه ذره عاطفیم، نمیتونیم این کار انجام بدیم، جاهایی هست که معرفی میکنیم در مورد انجام این کار. و یک سوال مهم پرسیدی، این که افراد اگر با این موضوع با مرگ حیوانشون مواجه شدن چه بکنن نسبت به اون مسئله در اون لحظه و بعد نسبت به فقدانش و لاسش چه اقدامی باید انجام بدن. از اون بخش اولش خیلی برام مهمه، چون معمولا کسی مثل خودمون که به مرگ خودمون متاسفانه نمیدونم چرا ولی فکر نمی کنیم، به این موضوع هم فکر نمی کنیم و اگر این اتفاق بیفته، به ویژه اگه تو خونه باشه یعنی تو محیط کلینیک نباشه، اون سرپرست پت اصلا نمیدونه الان اینو با چی کارش بکنه، یعنی با چه اول حالا مواجه شدن با فقدانش و اصلا با اون وضعیت الان با این موقعیت با چه بکنه. بذار من یه مقدار با حرف شما مخالفت بکنم. معمولا ماهایی که پت داریم اگر به تصادف و اتفاقات خاص پتمون رو از دست ندیم، در یک سری سنین دیگه میدونیم موضوع چیه و ما آماده هستیم. اوکی، یعنی مثلا دیگه بعد از 9 سالگی اگه من میدونم فلان سگم خدای نکرده مشکل قلبی داره، من خیلی آمادگی دارم، چکاپاش، روتینش، مانیتورینگش، همه اینا رو میدونم. ولی به هر حال اگر به هر دلیلی با این موضوع مواجه شدم، با فوت حیوانم مواجه شدم، اولین اقدامی که باید بکنم اینه که حتما سعی بکنم بچه‌ها، کوچکترها، کسایی که این موضوع رو میدونن، به خصوص در مورد بچه‌ها دارم صحبت میکنم، با این واقعیت فعلا مواجه نشن. یعنی حتی در کشورهای دیگه میگم مثلا بردیمش فلان باقی، فلان جا رفته داره زندگی میکنه، چون نمیتونن به این راحتی نبود این دوست رو تحمل بکنن. این موضوع یک. موضوع دو که ما قطعا مقداری آمادگی نسبت به پت پیرمون داریم و مواجه شدیم با این موضوع که چی کارش باید بکنیم. در یک سری کشورها سیمتری هایی دارن، یعنی واقع قبرستان هایی دارن که مخصوص همین مسئله است. خب در کشور ما به دلیل مسائل آموزه های علمی و هر مسئله دیگه ما این موضوع رو نداریم. پیشنهاد من در مورد این افراد اینه که پتشون رو در یک محیطی که احساس بکنن محیط با تراوتیه، محیط شادابیه، مثلا چه میدونم جنگل ها، مثلا جایی که بازی بچه هاست، در یک شرایطی که اگه خودشون میخوان این مسئولیت رو به عهده بگیرن، این فراینده. اما ارگان خاصی رو ما نداریم که بخواد مراسم فیونرال یا حالا نه به شکل آیین، ولی این اقدامات رو برای اینا انجام بده. به طور عادی در حال حاضر هر چقدر راه خام و خوش این اتفاق داره، یا در پارک ها دفن میشن، یا در جنگل ها، یا در جاهایی که احساس میکنن محیط مناسبیه که توسط سایر در واقع حیوانات آسیبی نمیبینه، در اعماق این کارو میتونن انجام بدن. اما اگر اون پت از نظر بیماری های مشترک مشکلی برای انسان ایجاد میکنه، بله ارگانی داریم ما در کشور خودمون که شبکه دامپزشکیه که با اصول خاصی تحویل میگیره یا اقدامایی رو به ما گفته که ما توصیه هامون رو انجام میدیم که برای سایرین خطری نشته باشه. این یعنی پس ما سازوکار مرسومی برای این موضوع نداریم مگر اینکه بیماری داشته باشه. این چی باعث جلوگیری از این شده که این سازوکار رو داشته باشیم؟ عدم نیاز به این مسئله. ما تازگی داریم با این اکثریت این موضوع مواجه میشیم. متوجهی؟ ما به تازگی شاید 4-5 ساله که فرهنگ خرید، حالا راجع به خریدم باید حرف بزنیم، فرهنگ داشتن پت بیشتر شده. درسته؟ یعنی شاید نسبت به سال قبلش چند 10 برابر شده. بعد از یک عمر طبیعی ما با این معضل مواجه میشیم و معمولا ما جزو کشورهایی هستیم که اول با معضل مواجه میشیم بعد اقدام انجام میدیم. یعنی اول ما پیش بینی نمی‌کنیم معضلمون رو که براش یه راهکار مناسبی داشته باشیم. در حال حاضر نه، دقیقاً ما هیچ راهکار مناسبی برای انجام این فنومنا یا این مشکل نداریم. در رابطه با پرورش و خرید و فروش هم اجازه بدید دیگه بحثش مطرح شد، من سوالی رو بپرسم. نگاه شما به خرید و فروش حیوانات چگونه است؟ چون تو برخی کشورها اصلا غیر قانونی است این اتفاق. یعنی شما فقط میتوانید برید از یک شلتر یک حیوان رو به سرپرستی قبول بکنید. اما خب توی ایران این اتفاق من نمیدونم اصلا شلتر مناسبی داریم یا نه. با هم صحبت که میکردیم، خب این مسئله خرید و فروش هست، اصلا این ارتباط صمیمانه‌ای که باید برقرار بشه، شما بری یه مدتی رو باش بگذرونی ببینی که باش ارتباط میگیری یا نه، من ندیدم، حداقل شاید من اطلاعات ندارم. نگاهتون به مفهوم خرید و فروش چیه؟ به
مفهوم خرید و فروش آیا از منظر شما اخلاقی هست این کار؟ و موضوع بعد این که آیا شلتر مناسب داریم داخل ایران یا نه؟ نظر شخصی بنده به شدت با خرید و فروش حیوانات مخالفم. این نظر شخصی بنده، اما من تعیین کننده سلیقه و راهکارهای اجتماعی نیستم. دلیلتون رو هم بگید. دلیلم رو برای اینکه به نظر من اصلا از تو اول صحبتم به شما گفتم پت و صاحبش یک رابطه دوستانه دارن، یک رابطه همراهی دارن، یک رابطه همزیستی دارن. من اصلا اعتقاد دارم شما دوست رو خریداری نمی کنید، دوست رو مواجه میشید باهاش و وارد زندگیتون میکنید. شما اگر احساس نیاز بکنید میرید مثلا در یک کشوری میرید شلتر، حیوانات بی‌پناه از هر نژادی هم هستن، هر کدوم رو دوست داشتید میگیرید و میارید پیش خودتون و با هم زندگی میکنید. حالا گربه‌ای رو میخوایم، ما بهترین گربه‌های و مقاوم‌ترین گربه‌های جهان رو در خیابون‌هامون داریم که اینا به شدت بی سرپرستن. خب دلیل برای نمیشه که شما برین حیوانات نژادداری رو بگیرید که معمولاً هم به دلیل میکس‌های نژادی پر از آسیبن، یا اصلا به خاطر گهگاهی هم در واقع پدیگری بودن یا اصیل بودن خودشون دچار مشکلن. چون این دوتا موضوع کاملا متفاوته. ما این اشتباه نکنیم فکر کنیم اگه موجودی میکس دچار ایراده و اگه اصیل اصلا ایرادی نداره. این کاملا اشتباهه. اوکی، میخوام اینو به شما بگم که از نظر من دوست ایجاد شدنیه. در کشورهای دیگه اومدن برای این فقدان یک سازوکاری رو طراحی کردن. اومدن گفتن آقا ما شلترهایی رو میذاریم که افرادی که نمیخوان پتشون رو نگهداری کنن، به هر دلیلی اصلا صاحب پت فوت کرده فرض میکنیم، یا رها شده یا گم شده دیگه صاحبش رو پیدا نمیکنه، میبرن وارد اون شلترها میکنن، نگهداری میکنن. متاسفانه تایم یا کاونت داون یا شمارش معکوس براشون میذارن که این باعث میشه که سریعتر دیگران در پی در واقع به سرپرستی گرفتن این پت باشن. این در راهکارها و سازوکارهای خارج از کشورمون در جهانهای یه ذره بالاتر از ما. در کشور ما هم خوشبختانه داره این کار انجام میشه. واقعا افرادی هستن که دغدغه این مسئله رو دارن و میشناسمشون. اکثریتشون هم با به تازگی اکثریتشون با دانش‌های دامپزشکی هستن. اصلا دامپزشکن، دانشجوهای دامپزشکی هستن که دارن این کارا رو میکنن و فقط موضوع دیگه صرفا یک عاطفه و محبت شخصی و بدون دانش نیست، دانشی پشت سرشونه. این بچه‌ها واقعا از من هم کمک میگیرن. سایت هایی دارن عین کشورهای دیگه، شلتر هایی دارن که سگ‌ها رو، اونایی رو که آموزش پذیرن. من تو پستای اینستاگرام من با یک سری اینها پست گذاشتم، آموزش پذیر شدن، دست آموزن، قشنگ اندازه تغذیه‌شون رو میدونن، سلامت کاملا، آگاهی مردم رو هم دارن افزایش میدن. من هم کمکشون کردم که افزایش بدم و برن مردم از اونجا بگیرن این پت ها رو و بیارن و نگهش دارن. من 5 تا پت دارم، هیچ کدوم رو نخریدم. سرسی که تنها سگ نژاد داره در واقع منه، اون هم وارد زندگیم شد. یعنی صاحبش رو برد رهاش کرد تو کلینیک من به این امید که میمیره و رفت و بنده خدا کور خون. نه تنها نمورده، الان یکی از بهترین و شاید هم چهرهش یکی از آشناترین چهره ها بین تمام سگ‌هاست که همه میشناسنش. اون شانس بعد اون بود و خوش شانسی سرسی بود. میبینید دوستی ایجاد شدنیه. شاید من میرفتم این سگ رو از یک قفس میخریدم مثلا به این اتفاق منجر نمیشد. 4 تا گربه هم که هر 4 تاشون گربه‌های اصلا از این کلمه ناراحت نشین، گربه‌های خیابانی تهران و ایران هستن. این وقتی که من دیدم در کتاب نژاد گربه‌ها ثبت شده، من دیگه از استفاده نکردنش ناراحت میشم. حتما استفادهش میکنم. به اسم ایرانیان استریت کت ثبت نژادی شده و بهش میگن بله گربه‌های نژاد خیابانی ایران. اگر این گربه ها رو نداشته باشید و برید سراغ گربه های دیگه، بدونید به شدت ضرر کردید. اینها جذاب ترین، مقاوم ترین، اصلا انقدری که فکر میکنید به توجه بالای شما نیاز ندارن که کیرشون بکنید، چون بومی منطقه خودمونن و همراه های فوق العاده ای و به شدت هم موجوداتی هستن که قدردانن واقعا بابت اتفاقی که براشون رقم میزنی. اینها باید جایگزین خرید و فروش بشن. این نظر منه. اما من نمیتونم بیام دیکتاتورانه برای سایرین تصمیم بگیرم که تو حق نداری بری فلان سگی که دوست داری، سلیقت شما فرمودین که من یک سگ کاوالیر دارم، درسته؟ شما این بوده سلیقت. بله. من نمیتونم برای تو تعیین کنم که آقا تو که میخوای پت داشته باشی بیبار بومی بگیم. میگم اصلا من نمیخوره به شرایطم، اون چیزی هم که میخوام پیدا نمیکنم. پس تا وقتی راهکارها و سازوکارهای اجتماعی درستی برای این مسئله، برای حل این مسئله و برای در دسترس قرار دادن این حیوان
به اون فردی که مورد نیازشه قرار نداشته باشه، ما با این هرج و مرج مواجهیم و این هرج و مرج کاریش نمیشه کرد. فقط به نفع دلال ها داره عمل میشه، دلال ها و خرید و فروشندگان حیوانات. این به کنار. یه نکته، پرورش با خرید و فروش یه ذره متفاوتن. ما در مورد تکثیر حیواناتی که نیازی به تکثیرشون نیست به جز خرید و فروش، اینجا شما نمیتونی بری تو سایه تکثیر و پرورش قرار بگیری. شما داری خرید و فروش میکنی رفیق، ما هم میدونیم اینا، اوکی؟ شما نمیتونی بری اونجا به خودت بگی که من پرورش دهندم، من بریدرم. خیر، شما نژاد شیتسویی رو که در 5 سالش زندگیش ممکنه که در حالتهای عادی 2 بار زایمان کنی، داری سالی 2 بار آبستنش میکنی و شما خریدار شما فروشنده ای. اینو بدون، نمیتونی پشت این ماسک قرار بگیری. ولی واقعا افرادی هستن که شما در نظر بگی دوبرمن ساخته شده، دوبرمن نژاد واقعی نبوده که، دوبرمن چند سال ساخته شده. اینها بریدرن، اینا پرورش دهندن، اینا قابل احترامن، هاوندا رو میسازن بر اساس نیازهای ما، بر اساس گاردی که اصلا ما سگ گارد نیاز داریم. خب پرورش باید پیدا بکنه که قدرت، مثلا میاد یک سگی که قدرت گارد خوبی داره ولی با آدما خوب نیست، یا یه سگی که مثلا ارتباطش با آدم‌ها خوبه ولی قدرت گارد خوبی نداره رو میای با هم پرورش انجام میدید، اوکی؟ یعنی بریدشون میکنید. از بین اینها اون سگ گاردی که ارتباط بهتری داره رو نگه میداری، نه اینکه مثلا اونو معدوم کنی و اجازه پرورش رو به این میدی دیگه، اجازه تکثیر رو به این میدی و به تدریج یک سگی رو میسازی که گارد خوبیه، میتونه از مثلا فرض بکنه از یک آدم کور، آدم روشندل در واقع نگهداری بکنه در مسیرهایی که میخواد ببره، تو خیابون راه ببرتش. اینا ساخته شدن دیگه، توسط بریدرها ساخته شدن دیگه. ما نمیتونیم رو کلیت این یه خط بکشیم بگیم نه اون داره کارشو درست انجام میده، این اومده در قالب این یکی داره سوء استفاده میکنه از این مسئله. اینها باید حذف بشن. و اگر واقعا تکثیرهای نژادی جلوش گرفته بشه، من فکر میکنم به ضرره. من با خرید و فروش مخالفم، با بریدینگ مخالف نیستم به هیچ عنوان. اصلا برخی از نژادهایی که من میدونم هم بریدرها پرورششون دادن خیلی کمک هم میکنن به انسان. یعنی نسخه های دیدم، نژادهایی دیدم که به بیمار کمک میکنن. بیمار وقتی که میره بیمارستان، این سگا هستن برای آسایش و آرامش بیشترش، به معلولین کمک میکنن. سپاسگزارم از این که پاسخ دادید به سوالات من. 2 سوال شخصی هم دارم از شما. فکر میکنید AI میتونه زبان حیوانات رو به زودی متوجه بشه؟ بله. فکر میکنید اگر یک سگ بخواد با ما صحبت بکنه چی به ما میگه؟ بیسکویتمو کجا گذاشتی؟ و سوال آخرم این که اگر قرار بود کالبد دیگری داشته باشید، در کالبد یک حیوان باشید، انتخابتون چی بوده؟ گربه. چرا؟ خیلی چون بهش فکر کردم. گربه بهترین کالبد داره. گربه کالبد منعطف، به شدت مقاوم، سریع. خب بستگی داره، من این چیزا رو دوست دارم. من مثلا خب اگه فردی بودم که سکون رو دوست داشتم شاید گربه رو انتخاب نمی کردم. بر اساس ویژگی‌های شخصیتی خودم دارم عنوان میکنم. رفلکس برای من خیلی مهمه. من در کار خودم با رفلکس سریعم میتونم حتی جون خودم رو نجات بدم. پس رفلکس برای من یک دغدغه است. گربه ها رفلکس فوق العاده دارن، حتی مار سریع‌ترن. به همین کالبدشون رو من بیشتر از هر چیزی دوست دارم. و مهمتر از همه سرخوشن، خیلی خوش میگذره بهشون. میمایی هم درست شده ازشون که شما وقتی وارد خونه میشی سگ میاد به استقبال دم تکون میده، سعی میکنه توجهتو جلب بکنه. گربه اصلا با بری تحویلش هم بگیره و ناراضیه که این دوباره اومد. دروغه. بذار من بهت بگم، من 4 تا گربه دارم. معمولا گربه ها من به همون اندازه که سگه از من استقبال میکنن گربه. فقط تفاوتش میدونی چیه؟ سگ خود شیرینه. خب جلو در با دم اینجوری قبر خوشحالم تو اومدی. گربه بالا کابینته، اونم داره به من سلام علیک میکنه، میگه که خوش اومدی، خوب کردی اومدی، حالا مرسی غذامونو پر کن. یعنی واقعا تفکر بیشتر تفکر غریزیه. من عرض کردم در حال حاضر شاید 2-3 سال دیگه AI اتفاقا بحث به شدت مهمی رو گفتی. اجازه دارم یه پرانتز باز بکنم؟ اجازه هست؟ ببخشید. ما بر اساس مفاهیم ریاضی متوجه این مسائل صحبت حیوانات نمیشیم. اینو بدون. ما شاید 300 سال پیش نمیدونستیم که زنبورها این چنین جامعه مشخصی دارن، انقدر راحت با هم حرف میزنن و آگاهی دارن. ببین یک زنبور میره از لونه خارج میشه، گلو در
1.5 کیلومتری جنوب شرقی کندو پیدا میکنه، میاد تو کندو 4 تا زنبور دیگه دقیقاً میرن همون آدرس. چطور ممکنه؟ یعنی 2 تا آدم شاید نتونن انقدر با هم به وضوح صحبت بکنن که اون زنبور دقیقاً داره میره اون آدرس. بله، رقص هایی دارن، الگوهایی دارن که ما تازگی با استفاده از کامپیوترها تونستیم این الگوها رو بفهمیم و بتونیم ترنسلیت و ترجمهشون کنیم. AI نقش بسیار کمک کننده تا چند سال آینده در فهمیدن و در ایجاد این ارتباطه داره. بجز اون نورالینک هم خیلی کاربرد مهمی خواهد داشت در اینکه ما به استفاده از چیپست ها شاید در 2030 بتونیم اصلا یک زبان متفاوتی با حیواناتمون داشته باشیم. نورالینک که فرمودید قرار بسیار به انسان هم کمک بکنه، به واسطه اینکه میتونه بسیاری از بیماری‌های لاعلاج که فکر می‌کنم دستورش از مغز باید صادر بشه رو یه جوری حل و فصل بکنه که خودش هم میتونه خیلی جذاب باشه. میشه به افزایش عمر انسان هم امیدوار بود، همینطور به فهم بهتر حیوانات، و امیدوارم AI تا اونجای پیشرفت بکنه که ما زبون حیوانات رو بهتر بفهمیم و درک بهتری از جهانشون پیدا بکنیم. شاید ایجاد همدلی بیشتری بین اون بخشی از جامعه حتی با حیوانات بکنه که درکی ازشون ندارن. من سوالات متعددی از شما پرسیدم جناب کریمی و سپاسگزارم که با حوصله به همش پاسخ دادید و امیدوارم فتح بابی باشه که بقیه عزیزان هم در این صنف حاضر بشن راجع به دغدغه‌ها صحبت بکنن که مطالبه ایجاد بکنیم. اگر موضوعی هست که میخواید بیان بکنید و من سوال نپرسیدم از شما، میکروفون در اختیار شماست. متشکرم ازتون، ممنونم واقعا از این دغدغه‌مندی شما نسبت به مسائل اجتماعی که امروز تارگتش در واقع زندگی حیوانات بود. سوالاتی رو پرسیدید که سوالات به شدت عمیقی هستند، یعنی این سوالات میشه سطحی بهشون پاسخ داد، ولی اگر بررسی عمیق و دقیقی بشن که همین کارو کردید شما، ممنونم ازتون، میشه به واقعا با کندوکاو اینها به نتیجه و به پاسخ مناسب برسید. یک موضوعی که عنوان نشد من لازم دونستم، تفاوت صنف ما نسبت به 10 سال گذشته اینه که بنده احساس کردم ما به یک پایگاه مردمی نیاز داریم. ما دامپزشکا نیاز داشتیم در دل مردم حضور داشته باشیم، در قلبشون، در عاطفه‌شون، ما رو امین خودشون بدونن و به ما اعتماد کافی داشته باشن. من این نیاز رو فکر میکنم سریع متوجه شدم و در صدد این بر اومدم که این نیاز رو من برطرفش بکنم. ما در حال حاضر تریبون هایی در اختیار داریم، خیلی از دامپزشکای دیگه تهران تریبون هایی در اختیار دارن که واقعا تریبون ها اینا ابزارهای مهمی هن، استفاده های ابزاری خیلی خوبی در جهت صنف میشه ازشون انجام داد و امیدوارم واقعا به قول شما دری باز بشه که این افراد بتونن بیان و اصلا تمایل داشته باشن بیان دغدغه هامونو بگن. آقا ما دغدغه خیلی داریم، چون سوال نپرسیدی نگفتم، ولی دغدغه خیلی داریم. امیدوارم این بخش به عنوان دغدغه ها و حلش به در واقع به عهده افرادی بیفته که از من با سابقه ترن، از من داناترن، از من بزرگترن در این سن و بیشتر از من معضلات کشیدن، شلاق خوردن توسط خیلی ارگان ها برای اینکه حفظ بکنن این پایگاه رو که اصلا من حقیر در برابر شما قرار بگیرم به عنوان یک دامپزشک اینجا حضور داشته باشم و بتونم صحبت بکنم. جا داره از تک تکشون، از کلینیسین ها، اساتید دانشگاه، از تمامی قشر بزرگ دامپزشکی که از 0 تا 100 سلامت مردم رو دارن تأمین میکنن، صمیمانه قدردانی کنم. بنده اینجا خیلی کوچکتر از اون هستم که حضور داشته باشم. بسیاری از شما عزیزان داناتر، فهمیده‌تر و اصلا بسیار بزرگتر از بنده هستین. عذر من رو بپذیرید، به دعوت آقای آرش عزیز اومدم اینجا. خواستیم که دقیقاً یک بابی باز بشه که ما دامپزشکا بیایم صحبت بکنیم. شاید اگه مردم معضلات ما رو بدونن، ما راحت‌تر بتونیم مشکلاتمون رو حل بکنیم و من همیشه با تجدد موافقم. من اصولاً با اصولگرایی زیاد مخالفم. اصلا اگر اصولگرایی قرار باشه، گلیله رو همون اول پدرشو در آوردن که گفت زمین گرده. آقا زمین صاف نیست، ما در مرکز جهان نیستیم، ما خودمون هم داریم میچرخیم. و اگر اصولگراها به همون اصول میخواستن بمونن، شاید مثلا به این جایگاه‌های کنونی نمیرسیدیم. پس
جایی برای تجدد و نیم نگاهی همیشه به اصول باید باشه که ما به یک توافق دو طرفه عالی برسیم و نسل جدید ما رو ببینن، دانشجوهایی که الان پیش من کار میکنن بدونن که میتونن واضح مشکلاتشون رو و مطالباتشون رو بگن. پرحرفی کردم، بنده رو ببخشید. میل شدیدم به حیوانات باعث میشه که گهگاهی یک ذره در واقع برافروخته بشم، کارها و صحبتهایی بکنم که شاید اون موقع نباید. عذر بنده رو بپذیرید. همیشه مخلصتون هم، مخلص جامعه دامپزشکی و مردم، حتی کسایی که پت ندارن و میخوان کانسیدر یا در نظر بگیرن که یک پت داشته باشن. بدرود. ممنونم از شما عزیزان. سپاسگزارم از محبت شما که دعوت بنده رو پذیرفتید. امیدوارم که قطعه اول دومینو باشه و گفتگوها شکل بگیره در این باب و کمی ما از خود برتربینی و این نگاه خود مهم پندارانه که اشرف مخلوقات هستیم دست بکشیم، یه درک بهتری از نه تنها جامعهمون، از حیواناتی که با ما همزیستی میکنن هم پیدا بکنیم. امیدوارم شما هم به عنوان مخاطب از این اپیزود لذت برده باشید از این گفتگو و به سوالات شما البته در حد امکان پاسخ داده باشیم. فیوز پنجم رو هم هفته آتی فراموش نکنید. بدرود.